ملکا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی. نروم جز به همان ره که تو همراه نمایی. همه درگاه تو جویم، همه از فضل تو پویم. همه توحید تو گویم که به توحید سزایی. همه عزی و جلالی، همه علمی و یقینی، همه نوری و سرودی، همه جودی و جزایی. همه غیبی تو بدانی، همه عیبی تو بپوشی، همه بیشی تو بکاهی، همه کمی تو فضایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در فهم نیایی. تجربه نزدیک به مرگ، پدیده‌ای به قدمت تشریف انسان در مهبط تن، حالتی که فرد به یک باره از کالبد برون می شود و پس از مشاهده فرازی از بیکرانه های عالم غیب به منزل جسم باز می گردد. برای شنیدن از تجربه گران نزدیک به مرگ سفرها باید بر این گوی خاکی تا باز بشنویم از ورای قفسهای نفس و باز به یاد آریم که از کجاییم، در کجاییم و به کجا. هم سخن این بار هم سفری است از میهن جان دزفول که چشم براهیم تا بگوید از آن نگاه بان که شیشه جان را در بغل سنگ نگه می دارد. همو که پنجره های شب زده خانه هامان روشن است به پژتاب نور مهربانیش. من حسین صاحبی بزاز، زاده دزفول، 34 سالمه، متأهل هستم. دانشجوی رشته فیزیک حالت جامد کوانتوم هستم. مدیر یک شرکت دانش بنیان هستم. بیشتر از طول روزم صرف پژوهش و کارهای علمی خودم انجام میدم. به خاطر هم تحصیلاتی که تو زمینه فیزیک دارم و هم که مخترع هستم. اولوش 24 اختراع ثبت شده دارم. چند استاندارد تصویب کردم و تقریبا 34 اختراع در حال ثبت هم دارم. در حال حاضرم که در خدمت شما هستم درگیر بیماری سرطان خون AML M4 هستم. جناب آقای حسین صاحبی، روزا رو چطور میگذرونید؟ به سختی. بله به سختی. من در حال حاضر که واقعا به سختی. فعلا در حال حاضر قرنطینه هستم منزل. 4 سالی هست که من از سال 99 تقریبا اواخر سال 99 درگیر این بیماری شدم و در حال طی درمان هستم و الان تقریبا 6 ماهی هم هست که اصلا کلا قرنطینه مطلقم در منزل و حالا دعوت شدم توی این برنامه. 3 ماه اول با اجازه دکتر به من اجازه دادن 1 روز از خونه بیام بیرون. در حال حاضر فقط در حال طراحی و روی پروژه های خودم هستم که انشالله بعد از سلامتی بتونم انجام وظیفه کنم و تکمیلش کنم. چه درمانهایی، چه مدت؟ روند بیماری من به این صورت بود که هر 2 ماهی که بیمارستان بستری بودم یه 20 روزی تقریبا مرخص می شدم و دوره به بیمارستان می رفتم. 1 هفته شیمی درمانی می شدم. اولوش 58 بار من شیمی درمانی شدم. 58 بار 58 بار شیمی درمانی شدم و
دفعات سرمشه و حالا درمان‌های به اسم هایداک و اینجوری رو دریافت کردم و تا اینکه تونستم از برادر بزرگتر خودم هلوش 3 ماه پیش دقیقاً پیوند مغز استخوان بشم که دیگه به بیماری خاموش شد برای همیشه و گفتن که دیگه درمان کامل شده و چون دفعه یک دوره سال 1400 بود که درمان کامل شد، گفتن بیماری گود ریسکه و بر نمیگرده، ولی متاسفانه تقریبا 3 ماه 4 ماه بعد از اون خیلی بدتر و خیلی این سلولای سرطانی خیلی حمله بیشتری به من کردن و بیماری برگشت، طوری که منو فلج کرد. بینایی من از دست دادم. الان در حال حاضر که با شما صحبت میکنم بینایی یک چشمم تقریبا 20% و تمام نخاع من آسیب دید و نمیتونستم نه راه برم نه بنویسم نه هیچی، چون به خاطر که ICH کردم خونریزی مغزی داشتم، ولی خب به حول قوه الهی درمان شدم و این روند درمان من با دارو فعلا کنترل شده و پیوندم خدا رو شکر تقریبا میگن 100% جوابگو بوده و فول مچ بودم و کامل شده درمان من. مقدمتاً توضیح بدم که الان که ما ضبط میکنیم یک گروه اورژانس با آمبولانس بیرون استودیو ازشون خواستیم که بمونن و در تمام طول ضبط آمادگی داشته باشن که اگر حال ایشون نامساعد شد سریعا انتقال بدن. تمام عوامل برنامه بجز بنده همه بدون استثناء الان ماسک دارن، پشت دوربین ها صدا بردار همه ماسک دارن و خیلی بنده قدردان ایشون و همسر محترمشون هستم که در چنین شرایط پیچیده‌ای، چون به تازگی از 58مین عمل شیمی درمانی ایشون مرخص شدن، به تازگی از بیمارستان اومدن. قدردانم که بالاخره تو این شرایط سخت پذیرفتن اینجا حاضر شدن. در عین حال فقط هم امشب میتونستن بیان به علت مشاغلی که دارن، اما امشب یکی از سردترین شبهای امسال تهران هست، بیرون یخ زده است، برف داره به آرامی میاد. من الان زانوهای خودم سرده، میخواستم پالتو بپوشم که خب این کارو نکردم و به هر حال نگران هستیم. ایشون در این سرما با این شرایط حاضر شدن، قدردان ایشون هستیم و قبل از اینکه شروع کنیم به گفتگو نفسی تازه کنیم در این حوالی یخ زده و برف زده و برگردیم. جناب آقای حسین صاحبی، چه اتفاقی افتاد آقا؟ بند سال 1399 یک شرکت دانشبانیان داشتم که تولید ماسک میکردم در کنار تولیداتی که قبلا انجام دادیم، تختای بیمارستانی و هوشمند و محصولاتی که داشتیم. و ابتدای کرونا بود نه؟ ما زمانی که کرونا شروع کردیم ماسک رو و البسه رو وارد کارمون کردیم که از قبل بودید؟ آره، ما سال 93 فعالیت تجهیزات تولید تجهیزات پزشکی رو داشتیم به صورت های تک و خیلی از محصولات ما اختراع شده بود و خیلی محصولاتی بودن که واقعا تا زمانی که خودم وارد بیمارستان نشده بودم نفهمیدم چقدر اهمیت دارن تو بیمارستان استفادهشون. اختراعاتی که تو زمینه مهندسی پزشکی انجام دادم خیلیشو به کمک خودم اومده بود، به خصوص
یه محصولی داشتم تخت جابجایی بیمار که بیمار رو تو حالاتی که کمترین تنش بهش وارد بشه بین تخت‌های بیمارستانی جابجا میکنه و این یکی از بهترین اختراعات من بود. تا اینکه اواخر سال 99 به یک دوره یک جلسه ما دعوت شدیم تهران از دسفول و من راهی این تهران شدم که هیچ علائمی هیچ شرایطی هم نداشتم. توی راه احساس کردم که نفسم تنگ شده یا حالت بعد نمیتونستم درست نفس بکشم، نمیتونستم درست ببینم و تپش قلب خیلی زیادی داشتم. فکر میکردم سرما خوردم مثلا، چون زمستانم بود، دیما هم بود و با مرور این شرایط بدتر شد. یعنی اون چند روزی که تو تهران بودم ظرف 2 روز 3 روز من برای یک جلسه اومده بودم، دیدم اصلا دیگه توانایی حتی رفتم به جلسه هم ندارم و سریعا رفتم درمانگاه یه آزمایش خون دادم. همونجا اعلام شد که متاسفانه شما درگیر بیماری سرطان شدید و بلاست در خونتون وجود داره. خب من تماما خودم رو باختم، یعنی شرایطی که برام اتفاق افتاده بود چون هی داشت بدترم میشد. من شروع کرد چشمام خونریزی کردن، سطوح بدنم تمام خونریزی میکرد، کبود میشد و نفسم کمتر هی تنگتر میشد و علائم خیلی خیلی وحشتناکی تو بدنم اتفاق میافتاد، دردهای خیلی بیشتری، تا اینکه نمونه برداری از نخاع من کردن و اعلام کردن که متاسفانه درگیر بیماری سرطان شدم و نوعش هم مشخص شد. و این سفری که یک جانبه من اومده بودم که برای یه سفر کاری تبدیل شد به ماندگار شدن من برای همیشه به تهران. به محض که من به شریکم این موضوع گفتم یه اتفاقات خیلی عجیبی افتاد. شرکت منو در دسول تعطیل کرد این آقا و نیروهای منو اخراج کرد. به دنبال اون کلی شکایت و این موضوعات اتفاق افتاد که شرکت رو یک طرفه بستن. من فقط برای یک سفر رفته بودم، شرکت رو یک طرفه تعطیل کردن، نیروها رو بستن و در حالتی که من بستری بیمارستان شدم با شرایط خیلی وحشتناکی که خونریزی خیلی زیادی من داشتم، مشکل تنفس داشتم و شرایط مرتب حادتر داشت میشد. یک ظرف چند روز یک بلایی به سر من اومد که انگار اصلا یک بلای آسمانی بود. انگار حساب‌های همه بسته، هیچ پولی نداشتم، توی یک شهر غریب بودم، بیماری سرطان خون، تو غربت، تنهایی، یعنی یک فاجعه بود. یعنی فکر نمی‌کنم کسی که بتونه تو اون شرایط دووم بیاره. من و حسین نزدیک به الان 7 ساله که با هم ازدواج کردیم و بیماری حسین از سال 99 اواخر 99 شروع شد، دی ماه. تا قبل از اون ما سر کار بودیم و حتی کوهنوردی میرفتیم، جایی میرفتیم، اصلا هیچ مشکلی نداشت، حتی نفس هم نمیزد، یعنی هیچ علائم نشون نمیداد بدنش. ولی بعد از اون که ما اومدیم از توی راه این علائم شروع شد، یعنی حالش بزرگ میشد، هی حالش بدتر میشد و رفتیم پیش یک دکتر عمومی. یعنی ما فکر کردیم همچنان کروناست و هیچ پس زمینه یا مثلا این که اصلا فکر کنیم که 1% احتمال سرطان هست و اصلا نداشتیم. گفتن که نه، هیچ علائمی از کرونا نداره و تشخیص داد، یعنی شک کرد در واقع دکتر که ممکنه اصلا یک مشکل خون باشه. با یه آزمایش خون ساده همون موقع تماس گرفتن، گفت که سریع بیاید اینجا و میخوام باهاتون صحبت کنم. خب ما رفتیم و دکتر گفت اصلا ببین در حد این سرطانش رشد کرده که حتی نباید تکونش بدین. از همونجا از درمانگاه توی کرج با آمبولانس انتقالم دادن به بیمارستان شریعتی. اونجا دیگه به ما گفتن که ببین اگر که میخوای اینجا بمونی و میخوای اینجا درمان بشی، کلا این پروسه ممکنه 3-4 سال طول بکشه و یا برو شهرستان پیش خانواده‌ات، محل زندگی تو، کارت اونجا انجام بشه، یا اینکه نه اگر اینجا موندی دیگه موندگار میشی، بعد قید همه چیزو بزنی. خب من اون موقع فقط اولویت این بود که حسین سلامتیشو به دست بیاره، فقط همین بود اولویتم. یعنی اصلا تو فکر این نبودم که الان ما یه کارخونه داریم، این همه پرسنل هستن، این همه کار، زندگی، خونه. اصلا من با یک چمدون رفته بودم. بخوام تا خلاصه بگم، این پروسه قشنگ از سال 99 شروع شد تا همین 3 ماه پیش ادامه داشت. یعنی ما از سال اواخر 99 تا 1402 درگیر این بیماری بودیم. زمانی که در بیمارستان بستری شدم دوره اول بیماری من بود
هولوش 2 ماه 3 ماه طول کشید که چندین شیمی درمانی سنگین روی من انجام دادن و تونستن بیماری رو برای مدتی خاموش نگهش دارن و گفتن دیگه باید شما ماندگار بشید اینجا و ماهیانه بیاین هولوش 1 هفته شیمی درمانی بشین تا این بیماری کاملا توی شما خاموش بشه. خب من موندم 1 سالی هم این شیمی درمانی ها رو گرفتم. خب دیگه چون بیماری که من داشتم از نظر آلودگی ها بسیار حساس بود، یعنی یک پنجره اگه باز بود من بدنم ریهام قارچ میگرفت، یه صدای بلندی بود گوشام خونریزی میکرد، یعنی اینقدر شرایط روی جسمم خیلی وحشتناک بود. بماند دیگه تغذیه و اینا که اصلا مزاج من کاملا به هم ریخته بود و خونریزی داخلی هم داشتم و بالاخره تا سال 1401 بود که گفته بودن دیگه نیاز به شیمی درمانی نداری و گودریس تشخیص داده شد و زندگی عادی تو ادامه بده، فقط زیر نظر پزشک باش. از این صحبت پزشک گذشت 3 ماه بعدش من با اینکه خونه نشین بودم احساس کردم کمردرد خیلی شدیدی دارم، یعنی دیسک کمرم گرفت. رفتم پیش دکتر، عکس برداری کردن، گفتن شما التهاب دیسک دارید، اما تشخیصی نداده بودن که من بیماری دیگه ای دارم، یعنی دوره سرطان برگشته. و بعد از دوره 1 هفته بعدش دیسکای گردن من بیرون زد، یعنی تقریبا ظرف 10 روز 8 از دیسکای من بیرون زدگی پیدا کرد. این التهابی که بین دیسکای من بود همش اصلا از بابت بلاستی بود که توی خونم بود، هم متوجه نشده بودیم تا اینکه بیماری به من حمله کرد، خیلی بیشتر حمله کرد تا سال 401. یعنی دقیقاً همون سالی که مثل سال 99 که بیماری به من حمله کرده بود، سال 401 هم به همون صورت در همون تاریخ دوباره با یه قدرت خیلی بیشتری حمله کرد و این بار منو فلج کرد و ظرف 1 شبانه روز من بیناییم هم از دست دادم، یعنی بینایی 1 چشمم رفت، 1 چشمم هم خیلی کم شد و بخاطر که خونریزی کرده بود جلوی مردمک چشمم من بینایی کامل نداشتم. الان درصد بینایی چشماتون به چه شکل هست؟ بهتر شده، خون جذب شده، ولی این چشم چپم تقریبا 50% من میتونم ببینم ولی چشم سمت راستم بهتر شده، کاملا میتونم بخونم بنویسم. 50% بینایی چشم چپم برگشته. ولی خب خلاصه حالا در بیماری اوج گرفت توی بیمارستان و در زمانی که بیمارستان یه شرایطی داره که ما باید اول در اورژانس باشیم، بعدش وارد یک بخشی به اسم بخش C بشیم، بعدش بخش B، همینجور به ترتیب میره تا بخش‌های بالاتر، چون بیمارستان محدودی هست، دولتی هست و خیلی جا ندارن برای بیماران، باید شما زمان رو طی کنید. مدت زمانی که من در اورژانس بودم متاسفانه یکی از پرستارا که دانشجو بود یک آمپول اشتباهی به من زد و این آمپول اشتباه باعث شد که من خونریزی مغزی کنم و اصطلاح پزشکیش ICH کنم و درد در بدن من به حدی شدید شد که من خودم با دستوی خودم موهای سرمو میکندم، یعنی اصلا به جز که شیمی درمانی که بخواد موام ریزش کنه، قبل از اینکه شیمی درمانی نهایی شروع کنن دوباره، من خودم موهای سرمو میکندم از دردی که داشتم توی سیاتیکم، توی دستام، توی سرم، بیناییم. میشه به من آب بدین؟ آب بیارید برای مهمان. در نهایت منو وارد بخش بالاتر کردن، بخش C، و دیگه بعد از واردی که بخش C شدم من دیگه
چیزی یادم نیومد. یعنی حافظه من به طور کامل انگار پاک شده بود. یعنی فقط موضوعاتی که برای من توی اتفاق افتاده بود، تو حال چیزهایی که دیده بودم اونا رو بدیدم و هر چیزی و شرایطی که توی بخش برای من اتفاق می افتاد هیچی به یادم نمیاد. یعنی هر چیزی شنیدم از حرفایی بوده که خانمم کنارم بوده و تعریف میکرد که چه اتفاقاتی برات افتاده. اینکه مثلا میگفت شما مثلا از صبح که صحبت میکردی میشناختی ما رو، حرف میزدی، ولی مثلا از غروب به بعد صدات عوض میشد، اصلا با یه لحنی دیگه حرف میزدی و ما نمیفهمیدیم مثلا تو چی میگی. فهمیدن که همسر من از 2 ناحیه سرش خونریزی مغزی کرده و دیگه نه چشمش میدید، نه گوشاش میشنید، نه چیزی رو یادش میومد، هیچ یادش نمیومد. یعنی نمیدونست کجاست، تو چه محیطیه، نمیدونست گرسنشه، کار دیگه ای داره، هیچی. یعنی شده بود یک معذرت میخوام مثل یه آدمی یه تیکه گوشت که روی تخته، نه قدرتی داشت که بدنش رو تکون بده، فقط داد میزد و از سردردش ناله میکرد. یعنی تمام گلایش از سردردش بود، مثلا یادش رفته بود کجاست. بعد دیگه انتقال پیدا کرد و از اون موقع بود که فکر میکنم روز 3 اورژانس این اتفاق افتاد و حسین دیگه اون حسینی که من میشناختم نبود. یعنی اصلا اون انسانی که الان شما میبینید باهاش صحبت میکنید، آروم حرف میزنه، شخصیتش آرومیه، اصلا همچین آدمی نبود. جوری شده بود که تا از صبح تا ساعت من دقیقا یادمه تا ساعت 4 با صدای خودش صحبت میکرد، به زور اگر درخواست داشت و اینا بیان میکرد، اگه درد داشت میگفت، حتی گاهن دکتر میومد بالا سرش صحبت میکرد، مثلا بهش میگفت امروز این مشکل رو دارم. یعنی میفهمید دور و برش چه خبره. ولی از ساعت 4 به بعد اصلا حتی تون صداش تغییر میکرد، رفتارش تغییر میکرد. همه داستان از اونجا شروع شد که من توی یکی از اون شبا که توی بیمارستان بودم هنوز تو حالت بیهوشی نرفته بودم، یعنی تو حالتی که همه چیز از یادم بره نرفته بودم و خیلی درد داشتم. یعنی به من مرتب مورفین میزدن، بیفایده بود، پتیدین میزدن، بیفایده بود، حتی میگفتم منو بیهوش کنید که دیگه درد نکشم. به حدی درد بر من مثلا زیاد بود که گفتم دیگه موهای سر خودمو میکندم و دستمو میبستن که فقط موهاتو نکن و خودمو میزدم از دردی که داشتم. یعنی مثل یک کابوس گذشت، چون هر روز نمیدونستیم اون 1 ساعت بعدش قراره چه اتفاقی بیفته، 1 ساعت بعدش قراره بهتر بشه یا نه. اصلا دکتر هم نمیگفت چون هیچی معلوم نبود. من حتی شب نمیخوابیدم، یعنی میشستم فقط بیدار. اگر حسین با مورفین یا با داروهایی که بهش میزدن 1 ساعت بیشتر میخوابید، من میرفتم چک میکردم، دستم میذاشتم جلوی دهنش ببینم نفس میکشه، ببینم اصلا تکونی میخوره، یا به بهونه‌های مختلف خودم بیدارش میکردم، مثلا آب بهت بدم یا مثلا یه کارهای دیگه، ولی چک میکردم که نره. فقط میگفتم خدایا منو یا ببر میگفتم خدایا میگفتم خدایا یا منو ببر یا یه کاری بکن که درد نکشم. و چیزی صحنه‌ای که یادمه اینه که وقتی خوابیده بودم روی تخت بیمارستانی، یک لحظه گردن خودم رو چرخوندم، سرم رو چرخوندم، احساس کردم دنیا هم وارونه شد.
توی 2 ثانیه تقریبا تاریکی مطلق بود، با اینکه هوشیاری داشتم ولی تاریکی مطلق بود و خودم ایستاده در یه مکانی میدیدم. همین که سرش رو برمیگردوند میرفت. بخوام اون مکان رو مثلا توصیفش کنم، شما یک دشتی رو در نظر بگیرید که تا دو دست ها مثل تپه بود ولی چمنزار بود و تک و توک پراکنده درخت وجود داشت و پر از آدم هایی بود که می شناختم یا نمی شناختم ولی اکثرشون رو می شناختم و اونجا چند نفر کنار هم ایستاده بودن و این تصویری بود که من به چشم دیدم و جالبیه که برای من اون لحظه داشت این بود که هیچ دردی من نداشتم، یعنی دردا تمام شده به هیچ عنوان هیچ دردی نداشتم و این لذتی این که من از اون اوج دردی که به خودم چنگ می زدم وارد یه جایی شدم که هیچ دردی وجود نداشت و می دیدم همه چیز رو. نه بینایی مشکل داشت، من چون گوشم هم مشکل پیدا کرده بود گوشم مرتب سوت می کشید و دیدم اونجا می شنوم همه چیز رو. سوت می کشید؟ یک گوش سمت راست هم به خاطر خونریزی مغزیم یه صدای سوتی همیشه توی گوشم بود و عذاب می کشیدم از این صدا که من گوشام می پوشوندم. حالا اونم برطرف شده بود، یعنی بیناییم، شنواییم و بخصوص دردهام و من اصلا شاید چندین ماه بود که اصلا ایستاده بودم، با خاطر فلج شده بود نیم تنه پایینم، من اونجا ایستاده بودم بعد از ماها که درد و فلجی و 2 ماه که روی تخت فقط بودم اونجا ایستاده بودم و بدون هیچ دردی و یه حالت سرخوشی داشتم و یه حس خیلی خیلی آرامش و سرخوشی داشتم و اصلا به هیچ عنوان احساس نمی کردم مردم. احساس میکردم از یک اتاقی که درشو باز کنید وارد اتاق دیگه ای شدید، ولی با این تفاوت که دیگه به هیچ عنوان نه دردی نه بیماری هیچ چیزی برای من اتفاق نیفتاد. یعنی همچنان زنده هستم، اتاق به اتاق شدم، بله، ولی زنده بی درد و سرخوش. بله سرخوش. توجه من به یک چیز جلب شد. 14 نفر آدم اونجا بود که نزدیک من بودن ولی پیش من نمی اومدن. به یه فاصله تقریبا میتونم بگم شاید 10 متری من ایستاده بودن و با اون آدمایی که اونجا بودن صحبت میکردم. یادتون بود که من الان توی بیمارستان بودم، من درد داشتم؟ نه اصلا اصلا اینقدر چجور بگم درگیر شرایط خوبی و زیبایی اونجا شده بودم که اصلا فراموش کرده بودم که من بیمارم. من تو بیمارستان احساس میکنم من خواب میبینم. زیبایی های اونجا یعنی چی؟ ببینید زیبایی های اونجا یکی این که دیدم، یعنی من اون چون تجربه طبیعتگردی داشته بودم خودم نمیتونم وصف کنم. این که شما تو بی‌نهایت رو که نگاه میکنید دشت میبینید و تپه میبینید و پراکنده درخت میبینید، مثل بید مجنون بودن ولی یک شکل دیگه بودن. یعنی تمام برگ‌های اونا مثل گل سفید رنگ بودن. جویبارهای کنار اونا میبینید، یعنی یه چنین چیزی. رنگ‌هایی که تجربه میکردن به حدی زیبا بودن و به حدی که جلوه‌گر بودن و در هم بودن. نمیتونم وصفش کنم، یک پرتوهای رنگ در هم آمیخته بودن که اصلا قابل وصف نبود. شما فکر میکنم رنگ هایی که در این دنیا وجود داره خیلی محدودن، شاید ما 3 رنگ میبینیم 4 رنگ میبینیم ولی مقایسه اون هزاران نوع ریشه رنگ بود اونجا و اصلا قابل وصف نبود این موضوع. پر از آدم بود و از وجود اون آدم ها من احساس آرامش میکردم. یعنی احساس میکردم در کنار کسانی قرار گرفتم که هممون با هم خوشحال بودیم. یعنی یه حس اینکه احساس امنیت میکرد، شدیداً احساس امنیت میکردم و مثل اینکه کسی که تو آغوش مادرش قرار میگیره. همه با هم دوست بودن، همه خوب بودن، اما کنار هم بعضیاشو بودن، بعضی 2 نفری بعضی 4 نفری کنار هم
و مهمترین چیزی که بود وجود اون 14 نفری که اونجا من دیدم. 13 تا مرد بودن با قدای کوتاه و بلند، یعنی تفاوت قد من توشون میدیدم و یک خانم بود که یک نوزاد بغلش بود. بیشتر مواقعی که این خانم صحبت میکرد با من که صحبت میکرد رو به این نوزاده میکرد، یعنی مواقعی نگاه به خودم میکرد ولی بیشتر نگاه به نوزاده میکرد و اون اشخاص بین بقیه راه میرفتن باشو صحبت میکردن. هیچ کسی با من حرف نمیزد جز اینکه اون خانم اشاره به من کرد و با من صحبت کرد و صحبت کردن اونجا به این صورت نبود که کسی لب بزنه یا مثلا بخواد صحبت کنه، مثلا انگار صورتش یه جای دیگه بود، ایستاده بود با یه فاصله دور، ولی زمزمه‌ای که میکرد توی دلش من میشنیدم و با انگار من مخاطبش بودم. صوت و کلمه نبود. صوت کلمه‌ای نبود، نه به هیچ عنوان، ولی مفهوم بود. ولی مفهوم بود. و یکی چیزی که خیلی برام جالب بود این که اینو نگفتم خدمتتون، یک آوایی همه اونجا پخش میشد، یک صدای انگار یک کسی داره میخونه ولی روی یک نوت داره میخونه و خیلی آرامش بخش بود، یعنی از ته دلش انگار داشت میخوند و یک آرامش خیلی زیادی رو به همه مثلا منتقل میکرد. اینو یکی از اون حسای خوبی بود که داشت. اون خانم که به من صحبت میکرد میگفت اولین چیزی که به من گفت بپرس. میگفت تو خیلی سوال داری و بپرس. بعد من هاج و واج مونده بودم که چی باید بپرسم، اصلا من از چی باید بپرسم، اصلا اینجا کجاست؟ و قطع یقین دارم که اون افرادی که من دیدم هیچ نه ملکه نه فرشته، انسان بودن و من صورتاشون نمیدیدم و اون آقایون یک مثل دشداشه سفید داشتن که تا روی زمین بود و یک شالی هم دور گردنشون بود که فقط یک کمش هم رو سرش بود و سفید بود، ولی اون خانم سبز بود اون شال و یک نوزادی بغلش بود. من صورتاشون رو نمیدیدم فقط از این بابت که دور بودن، یعنی یه حالت ماتی روی صورتشون بود، مات بود صورتشون، نمیتونستم صورتاشون رو ببینم. بقیه رو چی؟ بقیه رو میدیدم، چهرهاشون دیده میشد؟ بله بقیه با اینکه دورتر حتی بودن چهرهاشون رو میدیدم و میشناختمشون. و پس دیده نشدن چهره ناشی از دوری نبود؟ نه، مات چون بود دیگرانی که دورتر بودن دیده میشد. نوری بود اونجا که مثلا از صورتشون نوری تابیده بشه یا هیچ، فقط صورتشون رو من نمیدیدم، محو بود صورتشو برای من. و اون خانم آروم آروم اومد، یک درختی بود، تنه بریده‌ای نبود، یه درخت تا شده‌ای بود، انگار از زمین اومده بود بیرون و دوباره توی زمین رفته بود. نشست روی اون لبه درخت و یک جوبی کنارش قرار داشت، مثل یک جوی آبی کنارش بود و دیگه شروع کرد با من صحبت کردن. از صحبتایی که بین من و این خانم بود بیشترین تجربه‌ای بود که من تو اون لحظاتی که برای من به دفعات اتفاق افتاد داشت. و کلا اتفاقی که میافتاد این بود که من سوال میپرسیدم از این خانم و اون خانم به من جواب میداد، ولی گفتم انگار زمزمه‌ای بین دلمون بود، با هم صحبت میکردیم و کامل برای من توضیح میداد. اما چیزی که بود این خانم به من گفت 3 روز مهلت داری، فقط 3 روز مهلت داری، توی 3 روز هر چی داری بپرس و تمومه. و همینو به من گفت و من دیگه یقین پیدا کردم که این شرایطی که دارم تجربه میکنم شرایط احتضاره، یعنی دارم میمیرم دیگه. مطمئن شده بودم که دیگه تمومه، هیچ با اون شرایط جسمی هم که داشتم و تجربه‌ای که داشتم مطمئن بودم که این مرگو دارم تجربه میکنم. و من زمانی که به هوش اومده بودم 1 روز قبل از روز سوم به خانواده‌ام گفتم من دیگه رفتم، من دیگه کاری ندارم، من رفتنیم. و یادم مادرم خیلی نگران شده بود و میگفت اصلا میگفت هیچی نگو، تو اصلا طاقت اینو نداشت که من حتی در مورد روز سوم حرف بزنم. و هر روزی که طی میشد برای من و به هوش می اومدم، وقتی با خانمم صحبت میکردم اصلا گفت کجایی، 15 روز گذشته یا 3 هفته گذشته. برای من 1 روز بود، یعنی اون تجربه‌ای که من داشتم تو اون حالت 1 روز بود. این 3 روز حسین در واقع نزدیک 30-40 روز سپری میشد. از خانواده‌ام میپرسیدم که یه چیزی بگین، یه چیزی بپرسین، یه سوالی بپرسین. من از اونجا اونا از من میگن بپرس، اون خانم به من میگه بپرس و در جواب چیزی ندارم، من چیزی ندارم بپرسم جز سوالاتی که توی ذهن خودم بود. ما یه گروه تشکیل دادیم
یه گروه سری گروه خانوادگی تشکیل دادیم که حسین رو به زندگی امیدوار کنیم. چشاش نمیدید، نمیتونست بنویسه، چون قبلا میتونست پیام بده، فقط با صوتش میتونست حرف بزنه. توی 10 روز یا 20 روز که یه ذره دیدیم حالش داره بهتر میشه، افتاد به حرف. وقت اولین جملهش این بود، گفت ازم بپرسین. بعد گرفت مثلا بعد از مدت میخواست حرف بزنه، گفتیمش حسین وای حالت خوب شده، میتونی حرف بزنی، جایی میبینی؟ گفت نه هیچ جا رو نمیبینم. ولی الان توی فضایی ام که اصلا نمیتونید باور کنید، من تو فضا معلقم. من 3 روز فرصت دارم، ازم فقط سوال کنید. من تو این فضام بپرسین، از کائنات ازم بپرسین. بگم بچه هیچ کسی ندونه سوال پرسه. میگم چرا هیچ کسی نمیدونه سوال بپرسه؟ بچه ندونه چه بپرسی؟ چرا بلد نیستین سوال بپرسین؟ چرا نمیدونین چی باید بپرسین؟ بچه خودتون نمیپرسی. میگه چرا از خودتون نمیپرسین؟ چرا درباره خودتون سوال نمیپرسین؟ بچه هم اشتباه بکن. بچه هم آدم حاشی. میگه چرا انقدر تو حاشیه‌این؟ چرا انقدر اشتباه میکنین؟ یعنی همش حرفش این بود که بابا سوالای درست از من بپرسین. بهش میگفتم من بهت نمیگم، مثلا ازت سوال نمیپرسم، حتی باهاش دعوا میکردم گاهی. اصلا به من میگفت که تو چرا از من هیچی نمیپرسی؟ بهش میگفتم باشه حالا بیا خودمون در مورد خودمون صحبت کنیم. همش سعی میکردم که از اون فضا حسین رو بیارم، چون واقعا ترس داشتم. همه ترسم این بود که نکنه بره و بگه همه چی خوبه و بخواد بمونه. ببخشید. التماسش میکردم، بهش میگفتم میشه نری، میشه به خاطر من به من فکر کن، فقط به من فکر کن. یعنی اگه به فکر هیچ چیزی که نیستی به من فکر کن. من بدون تو چی کار میتونم بکنم؟ من بدون تو هیچ کاری نمیتونم. پس زندگیمون چی؟ باید برگشت به خنده های صبح، باید باری شونه های عاشق، باید نفس تردید و گرفت تو آخرین دقایق. یه جوری دوری و یه جوری گم شدم که باورم نمیشه، کسی که عاشق محال بگذره از اون که زندگیشه. یه جوری دوری و یه جوری گم شدم که باورم نمیشه، کسی که عاشق محال بگذره از اون که زندگیشه. بعض وقتا به اراده خودم میپرسیدم که مثلا فلان شخص چه نگاهی نسبت به من داره و نفس اون شخص رو میدیدم و در تمام اشخاصی که میدیدم یه چیزی مشترک بود، من قلبشون رو میدیدم و انگار احساس میکردم از توی سینه‌شون با من حرف میزنن و اون قلبشون نماینگر رفتارشون بود و اون چیزی بود که در تو حقیقتشون بود. یکی از اون آشنایی قلب، دقیقاً قلب، نه مغز. نه مغز نه. یکی از اون آشنایانمونو که من فکر میکردم خیلی با من دوسته و خیلی رفیقه به قول معروف، من اونو دیدمش و نفسشو دیدم و دیدمش برام مغمومه، ولی یک چیزی در اون دیدم، در قلبش دیدم که زمانی که به هوش اومدم گفتم من باید باش رو در رو بشم و این صحبت باش بکنم. هر چند این کارو کردم و ناراحت شد که اینو از کجا داری میگی، تو که منو مثلا فلان نمیشناسی. و من چیزی که در وجود آوردم حسادت وحشتناکی که نسبت به من و غیره داشت و توهینی که به معصومین میکرد و به ائمه میکرد. من اینو در قلب این آقا میدیدم و جسارت مثل لجن از قلب ایشون میریخت پایین
و تمام اعمال ایشون سیاه میکرد، تمام وجود ایشون داشت که جسارت به کثافت میکشید و نفس ایشون به این صورت میدیدم و تو قلب این آقا حسادت و توهین یه چیزی نهادینه‌ای بود انگار. و زمانی که اون آقا رو دیدمش خیلی راحت بهش رو گفتم تو این مشکلاتو داری و داری این کارو میکنی و ترسید و بعد از اونم ارتباطش رو با من قطع کرد. ولی متوجه شد که دارم حقیقت رو میگم که و حتی بهش گفتم رو چه موضوعاتی رو چه شرایطی داری حسادت میکنی، چه من چه به دیگران. یعنی دونه دونه گفتید به چه کسانی به چه کسانی رو چه موضوعاتی بابت چه چیزی حسادت میکنی و گفتمش حیف تو نیست مثلا چون خیلی باش صمیمی بودم گفتم حیف تو نیست که وجود پاک تو داری به چیزی آلوده میکنی که اصلا تو نیازی نداری که خودتو اینقدر آلوده کنی براش. یه آقای من میدیدم اونجا که نسبت به اون افرادی که اونجا حضور داشتن خیلی مغموم بود و شکل غمی که داشت به این صورت بود که سرش بین پاهاش بود و کاملا چنبره زده بود و شنباتمه زده بود. آره غمگین بود و اشک میریخت که بعد من اون آقایونی که گفتم مرتب با همه صحبت میکردن اون 13 نفر می اومدن پیشش باش صحبت میکردن و بهش دلداری میدادن که چیزی اتفاقی نیفتاده، به ما بسپارش، ما درستش میکنیم، نگران نباش، همه چی خوبه. و احساس میکردم این داره یک جهنمی توی زندگی خودش برای خودش اونجا میسازه، مثل کسی که در یک ساخته بود برای خودش. بله احساس میکردم مثل کسی که در بهشت باشه ولی معذب باشه و محدود باشه. یعنی کارهای نیکی کرده بود که جایگاه اونجوری داشت ولی گناهانی هم کرده بود که اونو معذب کرده بود و نمیتونست از اون رها بشه و حس میکرد پاک نمیتونه تمام کنه همه پروندهشو. و اون افراد با اینکه جای خوبی بود بله از اون مکان نمیتونست لذت ببره، نمیتونست ببینه، اصلا چشماشو گرفته بود. این آقا به من گفت برای من حلالیت بگیر، این کارو برای من انجام بده و اسم 3 تا خانم رو آورد که من 2 تاشون خاطرم هست ولی یکیشون نه. و به من نشون داد که چه گناهی مرتکب شده و نشون داده شد. ایشون نشون داد یا نه؟ وقتی صحبت میکرد با من مثل یک فیلمی اون صحنه‌ای که اون کارم میکرد برام پخش میشد، انگار یه تصویری پشت زمینه آقا بود یا یه تصویری سمت چپشو بود، نمیدونم به چه صورت ولی تصویرشو من میدیدم. گفتید مکالمه نبود اصلا مکالمه‌ای نبود نه. و حس میکردم به من نگاه مثلا میکرد میگفت برای من یه حلالیت بگیر و بعد یک تصویری پخش میشد که از این بابته که از اینها حلالیت بگیر به این نشونی که من این کارها رو کردم و اون گناهانشون به من نشون میداد که در حق اون ظلمی که در حق اون خانم‌ها انجام داده بود. و شبیه هم ظلم‌ها چی بود؟ یکیش اون هیزی که کرده بود به یکی اون خانم‌ها و هیزی خیلی شدیدی و با یه بیانی هم ظاهراً انجام داده بود. یعنی چی؟ متوجه نمیشم. مثلا تیکه‌ای به اون خانم انداخته بود و در مقابل اون مثلا اون هیزیه و شرایطی برای اون دختر معذب شده بود اون خانم اونجا و ترک کرد محلشو. با اینکه ممکنه دقیق‌تر شفاف‌تر بفرمایید. ببینید اون خانومی که رفته بود در مغازه پیش آقا خریدی انجام بده. مغازه‌دار بوده. بله من اینجوری و یه خانمی مشتری شده بوده. دقیقاً این ظلمو در حق مشتریاش کرده بود. خب چه کاری؟ شغلی که داشت با خانم‌ها در ارتباط بود و یکی از اون خانم‌ها که اومده بود پیشش برای خرید و تنها بود تو مغازش انقدر بعد به این خانم نگاه میکرد و هیزی میکرد که و از عذابی که اون خانم میکشید محل ترک کرد، از اونجا رفت. این یکی از اون گناهایی بود که کرده بود و یکی دیگهشون این بود که باز همین شرایط داشت و به خودش جرأت داده بود که دستش رو روی دست اون خانم گذاشته بود و این 2 تا عمل نسبت به 2 نفر بود. به 2 نفر بوده و نفر دوم هم این کاری کرده بود مشابه. برای نفر سوم هم باز هم همچنینی بود. یعنی یه جورایی انگار در مقابل خیلی این کارو میکرد ولی این 3 نفر تو دلشون مونده بود، رها نکرده بودن، چون حس میکنم مثلا آدم همه رو میبخشن ولی اونا نتونسته بودن این موضوعی بخشش رو انجام بدن، رها کنن و این پای این آقا مونده بود و این عذاب رو با خودش داشت میکشید. این چیزی بود که در رابطه با این آقا بود. با این 2 تا خانم
گفتگو کردین؟ من با یکی از اون خانم‌ها گفتگو کردم که بهش گفتم چنین چیزی بوده و چون آشناییت نزدیک با من داشت و بخشیدش، حلالش کرد و پذیرفت کرد که این بوده. بله. تایید کرد، گفت بله این اتفاق افتاد. بله. ولی نفر دومو حقیقتش به خاطر که هم دورتر از من زیاد شناختی روش نداشتم، حقیقتش نتونستم ابراز کنم و بتونم حلالت کنم. نفر سوم که اصلا فراموش کردم. یعنی اون خانمی که فرمایش کردید از نزدیکان شما هستن، وقتی شما با این جزئیات گفتی تعجب نکردن؟ بله، اتفاقا تعجب کردن که با چه نکاتی من دارم میگم که چه جوری بوده. حتی من به اینجوری بگم که هیزی که این آقا کرده بود، زمانی که خانم پشتشو کرد به این آقا و از مغازه رفت بیرون، این کار نگاه کردنشو تموم نمی‌کرد و به اون تیکش هم مینداخت. و اون خانم به هیچ کس نگفته بود؟ نه اصلا به هیچ کس؟ به هیچ کسی نه. من چیزی احساس نکردم که و بنابراین بروز دادم به کسی گفته باشم، ولی من متوجه شدم که این اتفاق افتاده. با این افرادی که فرمایش کردن بنده گفتگو کردم به علت حفظ آبروی خانوادگی هم اون فردی که وفات کرده و هم این دو خانم. بالاخره به خاطر ملاحظات اجتماعی حاضر به گفتگو جلوی دوربین نشدن، اما مطالبی که آقای صاحبی فرمایش کردن تایید شد و این دو خانم صحت گفتار ایشون رو و اون وقایع رو تایید کردن. یکی از موارد دیگه هم که بود، من یک پیرمردی و پیرزنی که قبلا پیرمرده رو دیده بودم، ولی در اون حالت سنشو گفتم جوان بود، یعنی حس می‌کردم همون شخصا پدر مادر مادر خانومم، اونا رو میدیدم و زمانی که اونا وفات کرده بودن با هم بودن، خیلی شاد سالم. اینم بگم خدمتتون، این مرد زمانی که سالهای آخر بیماریش خیلی درد و عذاب کشید، اعضای بدنش رو قطع می‌کردن، بیماری قند داشت، عود کرده بود، هوشیاریش از دست داده بود، خیلی عذاب کشید، ولی اونجا خیلی خوب و سلامت بود و من تعجب کردم. من چون به دیدنش رفته بودم تعجب ازش کردم، گفتم خیلی خوبی تو، چرا انقدر حالت سلامته؟ یعنی حس می‌کردم و اون شخص به من میفهموند، گفتم صحبتی نمیشد و میگفت چه اشتباهی کردم و بابت اون اشتباه هم اون بیماری رو کشیدم که الان پاک و راحتم. چه اشتباهی؟ چه بیماری؟ به زنش خیلی بی احترامی کرده بود. خب و شاید میشه گفت زده، حتی زدش. یعنی من این بی احترامی و توهینی که به خانمش کرده بود و هل دادنایی که به خانمش کرده بود من دیدم و اینا رو باز گفتم، هر چیزی مثل یک تصویر دوبعدی میدیدم و میگفت اون درد و عذاب من از اون گناه پاک کرد. چه دردی، چه عذابی؟ درد عذابی که تا قبل از وفاتش داشت توی این دنیا. تاوان همون رفتارش بودن. بله، خودش به من گفت که من این تاوان رفت. شما از اینکه این آقا در زمان حیات جسمانی خانمش رو آزار میداد اطلاع داشتین؟ نه، اصلا زمانی که این آقا بود خانمش سالها قبلش فوت شده بود. پس خانمشون هم به رحمت خدا بله رفتن. بله، هم خودش هم خانمش به رحمت خدا رفته بودن و این رو من زوج اونور دیدم و جوان، و خانمش شاید 10 سال قبلش فوت شده بود. با بازماندگان این خانم و آقا گفتگو شد و مطالبی رو که آقای صاحبی فرمایش کردن تایید کردن که بله این آقا در زمان حیات جسمانی خانمشون رو اذیت میکردن و بعدن هم بعد از این خانمشون به رحمت خدا رفتن تا پایان عمر این آقا زجر جسمانی کشیدن و بعد خودشون مرحوم شدن.
بابای من سالها بیماری گرفتگی عروق داشت، دردهای خیلی شدیدی توی پاهاش داشتن، پاهاشون خیلی درد میکرد، یعنی سالها شبا نخوابیده بود، اگرم میخوابید شاید چند دقیقه، تمام شب حالشون بد بود از درد و همیشه فقط میگفتن یا خدا، تمام ذکرش شب تا صبح میگفت یا خدا. از نظر اخلاقی اینو بابام خیلی مرد مهربونی بود، خیلی دلسوز بود. تنها مشکلی که داشتن بابای من زود جوش می اومد. پدر مرحومم به آقای صاحب بزاز میگه که چون خدا آقای صاحب بزاز ازشون میپرسه علت این همه دردی که کشیدی چی بود، ایشون میفرمایند که من به خاطر اخلاق تندی که داشتم و زود جوش می اومدم و همسرم اذیت میشد از این قضیه و ناراحت میشد و دلش میشکست، من از خدا خواسته بودم به خاطر این دل شکستگی های همسرم منو پاک کن و بعد ملحق بشم به خودتون و همینطورم شد و این دردهایی که من کشیدم به همین دلیل بوده. حالا مادر من سال 89 12 اردیبهشت فوت کردن و پدر من سال 1399 باز اردیبهشت ما 21 اردیبهشت ما رحمت خدا رفتن. بعد میگفت که بهاره من نمیدونستم این مادر بزرگ تو ندیده بودم، حالا بابا حجی رو فکر کنم دیده بود ولی مادر بزرگ رو ندیده بود، ولی اونجا متوجه شدم که ایشون مادر بزرگته و خیلی زن مهربون سرحال، خیلی شاداب خودش و بابا حجی. ما بابامونو هم خود ما هم نوا هم میگیم بابا حجی. بابا حجی و مامان بزرگ خیلی سرحال، جوون، شاد. و اینم بگم ها که حسین پدر بزرگ منو فقط فکر میکنم سال اولی که ما ازدواج کرده بودیم دید که اون پدر بزرگ من خیلی بد بیمار بود و مادر بزرگ منو اصلا ندیده بود. من دبیرستان بودم که مادر بزرگم فوت کردن. بعد میگفت که پدر بزرگ مادر بزرگت این نشونه ها رو دارن، یعنی مامان بزرگت خیلی شبیه مامانته و الان توی این سن هستن، هیچ مشکلی ندارن. حتی میگفت که مادر بزرگ من قدش کوتاه، یکم چاقه، یعنی همه نشونه هاشو میگفت در صورتی که هیچی رو ندیده بود. به خاطر همین میگم که آدم باورش میشه. من از روز تقریبا دوم شوهر خاله خانممو میدیدم. ایشون توی کرونا فوت شده بود و کار حج و زیارت انجام میداد. بهش میگفتیم عمو علی و دورانی که من بیمار بودم خیلی منو دوست داشت. سال تقریبا 401 بود، زنده بود، ولی خب من قبل از اینکه بیماریم اوت کنه فوت شدن ایشون. من ایشون دیدم اونور و تنها کسی بود که از روز دوم میگفت نترس، من کنارتم، تو تمام حالات کنارت میستم. توی تجربه گفتن اینو وقتی که به هوش اومدید باز احساس میکردید هست؟ که کنارم هست. طوری که خانومم از من میپرسید گفتمش عمو علی کنارت ایستاده، من دارم میبینمش و هیچی نمیگفت. یعنی تو زمانی که هوشیار بودم حضورش رو در اتاق میدیدم و احساس میکردم کاملا واضح و هیچی نمیگفت، فقط نگاه میکرد. و شما میدیدین ایشونو؟ بله. بقیه نمیدیدن؟ این دقیقاً زمانی که هوشیار بودم، یعنی از اون حالت اغما خارج شده بودم، ولی وقتی وارد اغما میشدم با من حرف میزد و به همون صورتی که به من میفهمون با من حرف میزد. یعنی آمده شد داشتید به بله، بدن؟ با هم. در بین رفت و آمده به بدن باز ایشون رو میدیدید؟ بله. و ایشون به من میگفت من همراه تا آخرین روزت میمونم. بله، این گفته پیامبر هستش که میفرمایند محتضر در حالی که چشمانش در حدقه میگردد حرکت میکنه، یعنی بهوشه، میبینه ارواح رو ولی شما نمیبینید. بله. حالا نقله به مضمون کردم. بله. من خانمم تو اون لحظه خیلی میترسید که مثلا میگفتمش ساعت 3 شب مثلا من بیهوش میومدم، میگفتمش الان پیشت ایستاده داره نگاه میکنه و دوباره زمانی که به هوش میرفتم، از هوش میرفتم، مثلا من اونجا میدیدمش همون حضورشو و با ما صحبت میکرد و هم برام من پیغام داشت، همین سه چیزا رو برام تشریح کرد. یکی اینکه پیغامی که داشت گفت به خانومم بگو که من خودم به اختیار خودم، چون ایشون به کما رفته بود، گفت خودم به اختیار خودم رفتم
و حسین تو اینجا رو که میبینی میخوای بری؟ تو هم میخوای وارد دنیا بشی؟ اینجا مگه چشه؟ یعنی منو تشویق میکرد که من به قول معروف همراهش برم، چون من خیلی درد داشتم. یعنی وقتی به هوش میمدم اینقدر عذاب میکشیدم از جسم خودم و توی درد بودم که فقط آرزوی رفتن داشتم. به خصوص وقتی رفته بودم یه جور اونور و حضور به خصوص اون آقایون، اون 14 نفر رو وقتی میدیدم، وقتی اون حضور اطمینان تو قلبم مثلا فوج میزد، کل وجودم آرامش بود. گفتمش تو چرا رفتی؟ گفت همه چی رو من میدونم، از دخترم خبر دارم چی میشه، از آیندهشون همه میدونم، خیالم از همه‌شون راحته، من کاری تو دنیا ندارم، من خودم رفتم اونا رو به خدا سپردم، تو ول میکنی این دنیا رو بری؟ و من فقط یک چیز میگفتم، به خاطر بهاره نمیتونم بهاره رو ول کنم، اسم خانومم میبردم، گفتمش نمیتونم تنهاش بذارم و هیچی نمیگفت. عرضم به حضورتون زمانی که آقای صاحبی بزاز در کما بودن، آقای غلامپور رو اونجا دیده بودن. حالا من قبلش با آقای غلامپور حرف می‌زدم، سر سجاده، سر مزارش که میرفتیم باهاش صحبت می‌کردم توی خونه، چون حالم خیلی بد بود، دوست نداشتم من بچه‌ها حال بدمو ببینن. وقتی تنها بودم گریه می‌کردم و صحبت می‌کردم، هم با خدا و امام زمان و هم با خود حاجی. میگفتم حاج آقا کمکشون کن، خودت گفتی میایم کرج، هواشونو داریم، مامان باباشون پیششون نیستن، تنها باید هواشونو داشته باشیم، الان وقتشه، بیشتر باید هواشونو داشته باشی. و آقای صاحب بزاز گفت میدیدم که عمو علی کنار بهاره وایساده و همش میگه بهاره نترس، من اینجام، کنارتم، تو تنها نیستی. بعد یه بار بیدار شد، گفت که عمو علی پشت سرته. حالا تمام بخش تاریک، نه پرستاری نه چیزی و همه خواب بودن. بهش میگفتم یعنی چی؟ و من تمام بدنم یعنی انگار یه برق به من وصل میکردن، تمام موهای بدن من سیخ میشد از ترس که این چی داره میگه. میگفت که نگران نباش، عمو علی گفته تو حالت خوب میشه، من کنارتم، اصلا نترسی ها. و همه مدت میگفت باهامونه، کنارمونه. اینا بگم خدمتتون، اونجا همه به اسم کوچیک همدیگه رو صدا می‌کردن و یه چیز جالبی هم که بود، همه اون کسایی که من اونجا می‌دیدم میشناختمشون که همه مرده بودن، همه بین 30 تا 40 سال سنشون بود و زن و شوهرها با هم بودن. یعنی اینو برای پدر بزرگ مادر بزرگ خودم، پدر بزرگ مادر بزرگ خانمم و کسانی که حتی دورتر بودن من دیدم و با من مثلا صحبت می‌کردن، همه رو 30 تا 40 سال بود مثلا من می‌دیدمشون. من روزای اول که میرفتم مثلا خیلی سوالی چیزی تو ذهنم نبود که بپرسم، چون مرتب اون خانومان به من میگفت که بپرس، تو خیلی سوال داری، بپرس سوال تو. و من چیزی به ذهنم نمیرسید. من زمانی که هوشیار میشدم از خانواده‌ام که الان دیگه نزدیکترین کسانی که بودن تو گروه‌های خانوادگی یا هر چیزی یا از طریق خانومم بهشون میسپردم که الان وقتش از من سوال بپرسین. و به طور مثال خواهر من یا مثلا برادر من سوالات میپرسیدن، ولی خب حالا ساعت خیلی سطح بالا نمیگفتن یعنی چی وقتشو از من سوال بپرسین یعنی چرا ولی باور نمیکردن که بهشون میگفتم من فقط 3 روز مهلت دارم و بعد از این 3 روز همه چیز تموم میشه و میخندیدن و میگفتن نه فکر این حرف توهم زدی، عیبی نداره، اینجوری با من صحبت میکردن. خب ما همش سوالی مختلف میپرسیدیم، سوالی دنیوی میپرسیدیم. میگفت نه چقدر تو مادیاتین، از اینا در بیاین بالاتر، از مادیات در بیاین، بریم تو معنویات، اینا رو بپرسین که من بهتون جواب بدم. من 3 روز وقت دارم، من 3 روز میبینم. مدام من کندوکاوش میکردم، میگفتم حسین آقای موضوع میشناسی؟ برنامه زندگی پس از زندگی دیدی تا حالا؟ گفت نه چیه؟ چون حسین خیلی سرش تو کار و طراحی و کاری مکانیکی خودش بود. گفتمش یعنی تا حالا تو این برنامه رو ندیدی؟ میخواستم ببینم داره از اون برنامه حرف میزنه، از خودش حرف میزنه، از اون چیزی فهمیده. به گفت نه اصلا کیه؟ گفتمش خب اون موقع چشمش هم نمیدید، نمیتونست حتی سرچ کنه. گفتمش خب هیچ پس دیگه خودت بگو چی دیدی. یک چیزی که مثلا خواهر من از من پرسید، میگفت من چند تا بچه دارم، یا اینو به عنوان شوخی میپرسیدن. آره شوخی. یا من چه جور آدمیم،
یا مثلا بچه خواهر من به من میگفت من چجور آدمیم. و وقتی من وارد اون حالت مثلا اغما میشدم، شما هم که آماده شد داشتین؟ بله، من 3 بار این اتفاق اون طرف همینا رو میپرسید. دقیقاً رفتن من به اون سمت به حد چرخوندن گردنم بود و بیهوش میشدم. وقتی بیهوش میشدم 10 روز 15 روز بیهوش بودم و تمام اون چیزهایی که انگار از من پرسیده بودن که بپرس اونجا میدیدم و حتی بیشتر. وقتی به هوش می اومدین میگفتید از من سوال کنید، از من سوال کنید. بعد اونا هم به شوخی چیزایی میگفتن، سر رو میچرخوندید، دوباره دنیا وارونه میشد. دقیقاً همینطور وارونه میشد. من اونجا ایستاده بودم و انگار یک فیلمی بود که ادامه داشت و من دوباره میپرسیدم. من یه سری اشخاص رو میدیدم، مثلا من خواهر خانومم رو میدیدم 2 تا ستاره بالا سرش میچرخید و وقتی نگاه به اون ستاره رو میکردم به من الهام شد که اینا بچه هاشن و این بچه ها در زندگی فقط الان یک بچه داره، به شرایط خیلی سختی هم بچه دار شد و میدیدم 2 بچه داره، مثلا 2 تا پسر هستن و چقدر خیر و برکت توی زندگی زیاد میشه، چقدر وضع مالیشون خیلی خوب میشه بابت حضور اون بچه دومی که اتفاق میفته و به دلم احساس میکردم که بهشون بگم حتما بچه دومی داشته باشین و قطعا پسری هم هست و این اتفاق میفته. و همین جوری کسان دیگه، خواهر خودم رو دیدم که گفتم به صورت همون نفس 4 تا ستاره بالا سرش بود و 4 تا بچه بود و خواهر من دیگه بچه دار نمیشه، ولی اونجا متوجه شدم 2 بچه سخت کرده و اونا هم ستاره 2 بچه هم حضور زنده داره و اونا رو به صورت 4 ستاره بالا سرش میچرخید. الان 2 تا بچه دارن که هستن، 2 تا بچه دارن، 2 بچه هم قبلا سخت کردن و اون 2 بچه سخت کردنشون من به صورت ستاره بالا سرشون میدیدم، یعنی اونا با عنوان و یک مثل ستاره بالا سرشون میدیدم و این ستاره رو میشه وصفش کنی؟ ببینید مثل یک نوری، مثل یک منظومه بالا سرشون میچرخید، یعنی اینجور احساس میکردم. هوشیار بودن اینا؟ هوشمند بودن؟ نه مثل نور خیلی کوچیکی بودن، بالا سرشون چرخان حرکت میکردن و به من فهمونده میشد که اینها فرزندانشونن. مثلا پسر خواهر خودم رو دیدم که باز بالا سرش چند تا ستاره به این صورت حرکت میکنه که این پسر شاید الان 17 سالش باشه ولی میدیدم به این صورت و رنگشون رو میفرمایید؟ خیلی نورانی بودن، رنگ خاصی نداشتن. این مثل دقیقا برای من مثل یک ستاره بود، یعنی میتونم بگم یه چیز زرد بین سفید و زرد و این بالا سرشون میچرخید آروم، انگار در تقدیر اینا قرار این اتفاق بیفته. این آیندهشون رو میدیدم که به چه اتفاقی براشون میفته. دختر خواهر خودم رو دیدم که قلبش سیاه بود، باش صحبت میکردم قلبت سیاهه به خاطری که تو افسرده ای و این افسردگی و غمت فقط به خاطر ظلمی که مادرت داده حقت میکنه، به خاطر فشاری که به تو میاره تو رو افسرده کرده. سخت نگیر، اینقدر زندگی تو سخت نگیر. من دارم تو قلبت نمیبینم و به دنبال اون آیندهش هم میدیدم شغلش حتی چیه، میدیدم چقدر ثروتمند میشه، چه زندگی خوبی داره. باز یک از نزدیکانمونو من یک آینده خیلی بدی برای بچهش دیدم و خودش، یعنی اینجوری با هم بودم و نفسشو میدیدم که مثل یک فیلم سینمایی بود، دارم از آینده‌ای که براش اتفاق میافتاد خودشو چنگ میزد این آقا و گریه میکرد ای کاش از اون شهر من میرفتم و به حرفت گوش میدادم و میدونست این اتفاق قراره براش در آینده بیفته و من دیدم فرزندش از دست میده به خاطر بیماری که از اون شهر میگیره. بعدها به اون آقا من رفتم گفتم که چنین اتفاقی برات میفته و آینده تو تغییر بده و میتونی تغییر بده، اونم میگم خدمتتون به چه صورت. و این آقا حرف منو گوش داد. میتونم بگم از بین کل کسایی که حرفای منو باور نمیکردن اون آقا حرف منو گوش داد و در اون دورانی که من بیمار بودم دقیقاً فرزندش اون بیماری براش اتفاق افتاد و داشت حاد میشد، یک بیماری خونی، عفونت خونی که به سرطان خون ختم میشد و جونش از دست میداد. ما برای صحت سنجی موضوع با این آقا هم گفتگو کرده، ببینیم و برگرده. زمانی که آقای صاحبی توی کما رفته بودن پسرم آقا محمد هم بیمار بودن و شدت بیماریش هم خیلی زیاد بود
از بحث بیماری پسرم کسی اطلاع نداشت، نه خانواده خودم نه خانواده همسرم اطلاع نداشت از بیماری فرزندم. وقتی آقای صاحبی از کما خارج شدن تماس گرفتم و جویای احوال فرزندم آقا محمد طاهر شدم که من هم گفتم علت چیه پیگیری میکنین موضوع، علت خاصی داره؟ گفت که من اونجا دیدم آقا محمد طاهر بیمارم، بیمارش هم خیلی شدیده، که این هم باعث هم تعجب خودم شد هم خانمم شد. گفتم که این بنده خدا از کجا متوجه شده، کسی که خبر نداره. ما از هم پرسیدیم آقا کسی به گفتیم؟ دیدی نه، واقعا کسی اطلاع نداشت از بیماری پسرم. و خیلی هم تاکید داشتن که ما برای بهبود بیماری آقا محمد طاهر اونجا ما گفتن که حتما باید از این شهر بریم. گفتم که چجوریه، شما اول کجا متوجه شدین؟ گفت اونجا من بالا سر پسرم بودم، یعنی خود شخص خودم بالا سر پسرم بودم و داشتم گریه میکردم و میگه که دیدم چشم‌های زیادی به دنبال شما بودن و اونجا شما در حالت بسیار غمگین سر خودتون میزدین، گریه میکردین، میگفتین که پسرم از دستم رفت، ای کاش از این شهر میرفت. خب این موضوع که بیماری بچه من رو چجوری فهمیدن، ما متوجه شدیم که اونجا واقعا چیزهای دیدن در کما، واقعا روحش پسر من رو دیده که بیماره. ما هم تصمیم گرفتیم به مهاجرت و وقتی این تصمیم رو گرفتیم تازه روند بهبودی پسرم شکل گرفت و تا قبلش هیچ پزشکی تشخیص نمیداد بیماری پسر من چیه و این هم یک چیز بسیار خاصی بود مخصوص خودمون که واقعا ما تعجب کردیم و به دنیای دیگه ایمان آوردیم. پدر و مادر دامادمون هم دیدم، جوان بودن. یک درخواستی داشت اون پدر دامادمون، میگفت به پسرم بگو برام خیرات کنید، برای من هیچ کاری نمی کنید. گفت به محسن بگو برای من یک پرده‌ای، چون این حرف را به خودش هم گفتم، گفت یک پرده‌ای، یک شغل ایشون گلخونه توت فرنگی داره، گفت یک پرده‌ای بزنید و عکس منو بزنید و بنویسید گلخونه بابا محسن و این کارو بگو برای من بکن. این کمترین خیراتی که برای من میکنید و برای من خیرات کنید. به این اصرار داشت و اونا هم خیلی شاداب بودن، هم با خانمش هم باز تو سن جمع. من پیریشون رو دیده بودم، خیلی پیر شده بودن، ولی من اونجا خیلی جوان، خیلی شاداب دیده بودمشون. و به من گفت به محسن بگو تمام این توت فرنگیات که گل میدن به خاطر منه، اگر من برای تک تکشون دعا نخونم اینجوری بار نمیدن. و بهش هم گفتم، من به خود دامادم گفت اگر دونه دونه این توت فرنگیات گل میده بدون دعای باباته که پشت سرته و اسم منو بزن اونجا، دور هم که میشینید منو یاد کنید، منو خیلی یاد کنید. و این اصرار داشت که این کار رو انجام بدید. یکی از این چیزایی هم که اتفاق افتاد خیلی جالب بود. من مادرم باور نمی‌کرد که زمانی که به هوش میومدم که مثلا این حرفایی که میزنم حقیقت داره. میگفت حسین اصلا تو میدونی دنیا چه خبره؟ اصلا میدونی دنیا چی شده؟ چی میخواید از من مخفی کنید؟ من الان میدونم بین یک کوهی و یک دریای یک فوج آدم دارن به آسمون میرن. به یک زلزله‌ای شده. من زلزله ترکیه رو دیده بودم. به دنبال اون، چون گفتم خیلی از من مثلا سوالای خیلی سطحی از من میپرسیدن، من اونجا همون پاسخهای سطحی رو به من میدادن، چون انتظار داشتن من چیز عمیق‌تری بپرسم که از روز دوم به بعد من چیزهای عمیق‌تر، چون هوشیارتر شده بودم که این چیزهایی که دارم ترجمه میکنم خواب نیست. که من توی اون محیط داشتم یه چیز عجیبی بود و زمانی که به هوش می اومدم، تو اون 3 باری که به هوش اومدم، من لغلقه زبونم بود، مرتب اینو تکرار میکردم و اینو با گوشت و خونم احساس میکردم. یک کلمه، محبت. یعنی اینو نمیتونم. چی بود این کلمه؟ محبت. این کلمه محبت رو میتونم بگم میشه
وصفش کرد به این صورت که یک موجوده، یه چیزی بود که من با گوشت و خونم احساسش میکردم، حس میکردم مثل بچه‌ای که تو آغوش مادرشه، که تمام اون لحظاتی که داره توی بغل مادرش میگذرونه محبته. و با اینکه مثلا من تنها بودم، مثلا اونجا ایستاده بودم، کسی کنار من ایستاده بود، ولی تمام وجودم سرشار از این بود که داره به من محبت میشه و با گوشت و خونم این محبت رو احساس میکردم. و وقتی به هوش میومدم به کرات تکرار میکردم محبت کنید، هر کیو دیدید محبت کنید، به هر موجودی دیدید محبت کنید، به سنگ محبت کنید. نمیتونم وصفش کنم محبت رو. و به سنگ، به هر شیء مادی، به هر چیزی که ما شاید اصلا به چشممون نیاد، نه که فقط موجودات زنده، غیر زنده، اینا همه دارن ذکر خدا رو میگن، همه وجود دارن و همه هدفمندن و همه دارن محبت میکنن و هر کسی داره به یک شکلی اون محبتش رو نشون میده. ما تو آغوش خداوندیم، به طور عجیبی تو آغوش خداوندیم. بدترین آدم ها تو آغوش خداوندن، بدترینی که از دید ما بدترینه تو آغوش خداوند. بی پولی و غربت و سرطان و شیمی درمانی اما در آغوش خدا هستن. رو من تجربه کردم با گوشت خونم، توی زشترین شرایط، توی زیباترین شرایط، توی نافهمترین شرایط ما تو آغوش خداوندیم و لحظه ای ما رو رها نمیکنه مگر خودمون انگار بچه‌ای که دست مادرش گاز میگیره که فقط بتونه به دور بشه و داره یه آسیبی میبینه و دوباره اون مادر محبتش میکنه، بغلش میکنه و این من محبت رو احساس میکردم. و زمانی که این بیماری بر من غلبه کرد، من تمام حسابای بانکی من به یک دلایلی بسته بودن، بی پول، توی غربت، اصلا آماده بودم سفر، آماده نبودم، سرطان کل بدنم رو گرفته بود، کل وجودم نگران خانومم بودم، هیچی نداشتم. حالا میخوام یه چیزی بگم، خواستم بگم دیرتر بگم، اون نوزادی که تو بغل اون خانم بود من بودم. کاملا به من الهام شد که من بودم و خودم رو میدیدم که تو آغوششونم. نمیتونم بگم اون خانم کی بود، من خجالت میکشم بگم، لیاقت ندارم که. این رو به شما منتقل کردم؟ کاملا احساسش کردم. هیچ چیزی اونجا بیان نمیشه، هیچ چیزی گفته نمیشه، درک میشه، همه چیز به دل شما الهام میشه. و اینو احساس کردم که نه فقط من، هر کسی که حب این خانم تو دلش باشه قطعا این حب تبدیل اونجا میشه این که ازمون حمایت میکنه، تا آغوششونی مثل یک بچه. من حتی یه لیوانم آب که میخوردم، با اینکه اسمم حسینه، به جا بگم یا حسین، همیشه عادتم این بود که میگفتم یا بیبی فاطمه زهرا. و این برای من مسجل شد که همیشه از ما حمایت میشه و در پایان مثل مادری ما رو شفاعت میکنه. و این برای من نوعی نیست، این برای هر کسی که این عشق در دلش باشه، این قطعا تبدیل به چنین چیزی میشه. آینده هر شخصی به طور کامل، این چیزی بود که اون خانمه به من نشون داد، آینده هر شخصی به طور کامل توسط خود اون شخص در یک عالمی اتفاق میفته. ولی به من نشون دادن سر یک نخی بودم که مثل یک مار بود، یعنی یک مثل تن مار، و من روی اون قرار داشتم. میگفت هر حرکت اشتباهی که بکنی،
که با اون هدفی که از انسانیت داری نخونه، چند فرسخ سر این مار میچرخه و آینده تو تغییر میکنه. چه خوب چه بد. ما اینو نشونت دادیم، به تو بستگی داره که سر این تیغه بمونی یا نه. و نازکی این تیغه به حد یک تارمو بود برای من، یعنی حس میکردم، ولی رفتارش مثل یک مار بود و میگفت این چنین آینده تو تغییر میکنه. یعنی یه راه مشخصی وجود داره، بله، اما رفتار شما اینو تغییر میده و فرسخ‌ها اون انتهای اون سرنوشت تو تغییر میکنه. یه راه جبری هست ولی شما اختیار داریم. هم جبر هم اختیار. بله. بعد من پرسیدم پس برای همه به چه صورته؟ به یک چیزی نشونم دادن که در ادامه اون سوالایی بود که بعدش عمیق‌تر میپرسیدم. شما تصور کنید یک درختی رو برعکس که خشک، هیچ برگی نداره و تمام شاخه برگ شده و شاخه زده و خیلی پهنه، ولی در نهایت به یک ساقه ختم میشه. این چنین چیزی رو در هر شخصی من میدیدم، در تمام انسان‌ها انگار وجود داشت. هر کسی برای خودش یک چنین سرنوشتی داشت که از شاخه‌های مختلفی که به اختیار خودشه ادامه پیدا میکرد، ولی به یک ساقه ختم میشد، به یک نهایت ختم میشد. و شما در بین اختیاراتتون، در بین یک اجبار این درخته بودید، انگار بین این تصمیمات بودید و در نهایت به یک چیزی ختم میشه، به یک نهایت غایی ختم میشه که بازم به انتخاب خودتونه. قشنگ چیزی که من احساس کردم، ما اومدیم اینجا که کامل بشیم و کاملتر از این دنیا بریم. یعنی اصلا این نیست که یک دنیا بازیه، اصلا این نیست که ما برای لذت اومدیم، اصلا این نیست که ما برای زجر کشیدن اومدیم. حتی نقاط زجر زندگیمون خودمون به اختیار خودمون انتخاب کردیم که اونجا صبرمون رو بکشیم بالا، اونجا غیرتمون رو بالا بکشیم، اونجا عشقمون رو بالا بکشیم، اونجا محبت بالا بکشیم. نقاط ضعفی که اونجا داریم و اینجا تقویت کنیم. باید خودمون رو بسازیم. یعنی باشگاهه، دقیقاً مزرعه است. یعنی من وجود مزرعه رو به صورت مثل یک درخت به من نشون دادن. اگر غفلت کنی سر هر تیکه مسیرت یک اتفاق افتاد، فرسخ‌ها سر این تغییر میکنه و سرنوشت رو تغییر میکنه. این به دنبال اون حرف میگم که اگر مرگی در سرنوشت کسی میدیدم که بچهش به صورت گناهی گرفتار میشه یا مرگی گرفتار میشه که زود رسه، میتونه اونو تغییر بده به اختیار خودش، به شرطی که باور کنه. یعنی اینجوری بگم خدمتتون، ما فکر میکنیم مثلا این مرگی که برای یک شخصی اتفاق میفته مثلا یک حادثه بوده یا به قول معروف دیگه عمرش طی شده، اتفاقی بوده. اصلا این چیزی وجود نداره. ما یک بازیگریم توی فیلمنامه زندگی که خودمون نوشتیمش و این اختیاری که ازش صحبت میکنیم در دو جا اتفاق میفته. یک جایی که کل فیلمنامه زندگیمون رو نوشتیم و یک جایی که بازیگریش میکنیم که کجاهاشو بریم جلو. یعنی این درخت واژگونی که میدیدم که انگار ریشه هاش به این صورت بودن که به یک ساقه ختم میشد، این در نهایتیه که خودمون انتخابش میکنیم و شکل حرکتمون به سمت اون ساقه هم خودمون انتخاب میکردیم. و این هم برای خودم اینو دیدم، هم برای تمام اشخاص اینو میدیدم. یه چیز مشترکی بود. در ادامه سوالایی که میپرسیدم در مورد آفرینش پرسیدم، اینکه آفرینش چیه و از کجا به وجود میاد و ما آخرین انسانیم، یعنی اشرفیم. اینو دیگه گفتم زمانی بود که من دیگه مشرف شده بودم که میتونم سوالای عمیق‌تری بپرسم و یک چیزی نشونم دادن، یه درختی به من نشون دادن و ظاهر شد، یعنی اصلا دو بعدی بود نه چیزی، یه درختی ظاهر شد با یه تنه خیلی قطوری ولی کوتاهی که شاخه‌های اون تمام اون محیطی که من توش بودم رو میپوشوند و سایه مینداخت و تنه این درخت، شما الان اینجا بگم خدمتتون که این درخت انگار شما یک بشقاب دارین برعکس، تنه روی اون بود و ما توی اون بشقاب سوار بودیم، ولی ادامه تنه این درخت و ریشه‌هاش میرفت در انگار یک بشقاب دیگه‌ای که واژگون بود و اون این دنیا بود. و اینا رو میدیدم که در کنار هم به واسطه این درخت روی یک آب جریان دارن و حرکت میکردن و میگفت این دنیا و اون دنیا
یعنی اون برزخی که من دیدم و این دنیا به موازات هم دارن حرکت میکنن و صرفاً به شکل یک چرخوندن گردن تو از این دنیا به این دنیا میتونی جابجا بشی. یعنی یک دنیای موازی با آخرت خودمون رو میدیدم و هر اتفاقی که میافتاد اصلا این نبود که تموم شه بره اون بره. یعنی اعمال صالح ما ادامه داشتن، همزمان ادامه داشتن. یعنی اصلا این نبود که شما فکر کنید مثلا وارد اون محیط میشین دیگه نمیتونید برای بچه‌هاتون دعا نکنید. من اونجا دیدم دعا میکردن برای بچه‌هاشون که مثال زدم خدمتتون، یا میدیدم که کسی تو مثال میزنم اگه کسی درختی بکاره همزمان اون عمل نیک باهاش میمونه و این درخت اسمشو پرسیدم، اسم درخت آفرینش رو آوردن و به حد این درخت زیبا بود و دوباره در ادامه پرسیدم که پس این قرار ما از اینجا بریم به برزخ تموم بشه؟ گفت شما قرار تکامل پیدا کنید و عین کلام این بود که هیچ چیزی به پایان نمیرسه، هیچ چیزی اتمام و انتها نیست، همه چیز داره به تکامل میرسه، فقط کاملتر و کاملتر میشه، همه چیز داره زیباتر میشه، بنبستی نیست، هیچ بنبستی نیست. و به دنبال اون گفت نه شما اولینید نه آخرینید و بعد اشاره به آسمون کردن. آسمونی که میدیدن یک گردابه‌ای بود که میپیچید از یک نقطه فشرده میشد، دوباره یک گردابه دیگه به دنبالش بود و گفت به همین صورت دنیاها دنبال هم دارن به وجود میان و همین الانی که تو با من حرف میزنی دنیای دیگه هم خلق شد و موجود دیگه هم خلق و قبل از شما هم بودن و همیشه هستن و هیچ چیزی به اتمام نمیرسه و همه چیز در سمت تکامله، همه چیز سمت بهتر شدنه و رمز این فقط محبت و از محبت خداوند همین جور خلق میشه، بی دلیل بی بهانه همین جوری خلق میشه و دنیا پشت دنیا داره خلق میشه. یعنی این تصویری بود که از عالم دیدم، هیچ یک چیزی یک هویی به وجود نمی اومد، از یک گردابه به وجود می اومد و در نهایت یک سری گردابه ها ختم میشد و این عالم ما بود و عالم های دیگه هم همین جوری به وجود می اومدن. باز از مشاهداتی که مثلا داشتم اونجا جایگاه نماز بود و نماز رو به این صورت می دیدم که از این بابت بود که مثلا یکی از آشنایانمون که خیلی من دوستش دارم، خیلی به من نزدیک بود، می دیدمش آدم خوبیه، خیلی آدم درستکاریه و نفسشو می دیدم، ولی نفسش وقتی اونجا برای من ظاهر می شد که می دیدم محدود در یک مکان بود و فقط می تونست اطراف رو نگاه کنه و گفتم مثل یک فیلم سینمایی بود که من توش همزمان هم میتونستم بازی هم کنم، یعنی توش دخالت هم کنم و دلیلش که پرسیدن گفت نمازه. کسی که نماز نتونه بخونه و عبادت خودشو یا به صورت یک نماز یا یک چیزی نتونه نشون بده، حالا ریاضتی یا هر چیزی نتونه اونو انجام بده، نمیتونه طی کنه، نمیتونه طی تاریخ کنه، نمیتونه بیشتر ببینه و محدود بر مکان خودشه و جایگاه نماز این چنین به من نشون دادن که من اون شخص یه فرد از آشنایان دیدین که فضای دسترسیش محدود بود با اینکه آدم خوب بود و مشکلش فقط این بود که نماز نمیخوند، بهش اعتقادی نداشت، ولی آدم بسیار درستکاری بود، بسیار نیت خوبی داشت، اصلا همه چیزش به قول معروف هم توی دنیا هم تو نفسش خوب بود، ولی چون نماز نمیخوند یعنی به هر کسی به هر حالت یک محدودیت داشت با کاری که نمی‌کرد. من پدر بزرگم و پدر مادرم و هیئت‌دار بود و من تو بچه که بودم وقتی 7 سالم بود تو هیئتش میرفتم و اونجا به یک شکل عجیبی دیدمش، قاری قرآن هم بود، قرآن بهش آویزون بود، یعنی وقتی ایشونو میدیدم جوان بود انگار لباسش از قرآن بود، انگار احساس میکنم از دستاش قرآن آویزونه
یعنی یک تمثیل به این صورتی میدیدم. پوششش از قرآن، از قرآن بود و زیبایی و شادابی و اینه که اصلا چیزی بود که واقعا غبطه میخوردم بهش. پدر بزرگ خودم به این صورت دیده بودم. من پدر بزرگم شاید 1 سال دیدم، 2 سال دیدم. خیلی تو بستر بیماری بود اون دوران آخر و خیلی من خاطرم نیست چون سنم خیلی پایین بوده. من 7 سالم بوده که دیدمشون و دیگه قبل از اون زیاد خاطرم نیست. یه چیزی که خیلی دیگه باز جالب بود این که رزق و روزی. من پرسیدم که وضع مالی زندگی من مثلا به چه صورت میشه در نهایت، یا رزق و روزی خواهرم به چه صورت میشه، چون یکی از سوالای خواهرای من بود. همون سالایی که به شوخی میپرسیدن که پولدار میشه ما مثلا، و من نشون دادن که برای تمام انسان ها، برای هر انسان، برای هر شخصی ساعت 4:30 صبح قبل از اذان صبح، قبل از اینکه آفتابی زده بشه، 2 ملک میدیدن با یک سبدی میومدن پیش نفس اون شخص. میدیدین شما؟ من میدیدمش به صورت یک تصویر میدیدمش. خواهرم رو دیدم، گفت رزقت رو آوردیم و نفسش به اونا میگفت برو 3 سال و 7 ماه و 3 هفته و چند ساعت و چند دقیقه دیگه بیا، من الان نمیخوامش. خب اونا میگفتن چرا نمیخواش؟ گفتمش حسین مال نمازمه، من صبح از وقت خواب میمونم، نمیتونم، سنگین میشم، یه روز میخونم ممکنه 5 روز نخونم. اونه گفت آره زهرا تو اونو برداشت نمی کنی، تو اونو که اون رزق دم صبحته رو برداشت نمی کنی. و رزقمو نمیخوام به خاطری که پاک نیستم، چون کینه در دلمه نسبت به این شخص و این شخص و این شخص، من نمیبخشمشون. و ثابت و مشخص و زیاد هر روز ساعت 4:30 صبح طوری بود که من به همونی که هوش شدم به یکی از خواهرام گفتم که نخوابید، هر کاری میکنید ساعت 4:30 صبح نخوابید، منتظر باشین در خونتون 2 ملک میاد با یک سبدی از رزق روزی اون روزتون میاد. یعنی اگر کسی گله میکنه وضع مالی من مشکل داره یا درآمد من مشکل داره، خودشه، به نفس خودش رجوع کنه، چقدر خودش با خودش خالصه. اگر کسی بتونه خود واقعیشو بروز بده که با نفسش یکی باشه، طوری که اگر نفسش دیده بشه و خودش دیده بشه یکی باشن، اون موقع دیگه شکی نداشته باشه که رزق روزیش هم سر همون ساعت داده میشه. و این مستقیما من میدیدم که این 2 ملک با یک سبدی این رزقو به خونه می آوردن. میتونم بگم یکی از چیزهایی که مهمترین سوالی بود که پرسیدم این که گفتمش وظیفه انسان چیه؟ ما به عنوان یک موجود وظیفه ما چیه؟ گفت از طریق خودتون به یک خودشناسی باید برسین، به یک چیزی باید برسین که به 2 شخص خدمت کنید. شخص اولی که بهش خدمت میکنید خودتونید. تمام اون چیزی که از طریق کشف کردن خودتون به دست میارید صرف خودتون کنید. و دومین کس نزدیکترین کستونه، هر شیئی باشه، و با اون محبت کنید. وظیفه به طور کامل خلقت انسان به همینه. یه چیزی که من دیدم، یکی از آشنایان خودمون بودی، آقای مسنی بود که تو بستر بیماری بود. ایشون مرحوم شدن؟ نه، زنده هستن. الان هستن؟ بله. چند روز پس از گفتن همین جمله در همین مصاحبه اتفاقی رخ داد که دوربین ها را برداشتیم و به منزل تجربه گر رفتیم. من زمانی که با آقای موزون برنامه داشتیم ضبط می‌کردیم، اصلا ایشون زنده بودن. هولوش فکر می‌کنم 10 روز پیش بود. تو برنامه ایشون هم گفتم که من شوهر خاله من به این شرایط 4 فصل دیگه فوت میکنن و ایشون هنوز زنده بود و الان دقیقاً این 4 فصلش طی شد. دیروز فوت کردن 19 اسفند. امروز هم که داریم صحبت می‌کنیم امروز 20 اسفنده. یعنی دیروز ایشون فوت شدن. نفسشو می‌دیدم و نفسش صادقانه با من حرف میزد. با اینکه یک تصویر 2 بعدی بود، انگار من دارم با یک فیلمی که داره پخش میشه
و یه موضوعی داره اتفاق میفته، ولی میستاد با من حرف میزد. من اونجا گفتم به اون صورت تصویر شوهر خاله‌مو دیدم، با من حرف زد، نفسشو دیدم، با سالها داشت درد میکشید و عذاب میکشید. پرسیدمش که چرا انقدر درد و عذاب میکشید، چرا انقدر داری زجر میکشید؟ به من گفت چرا عذاب میکشم؟ گفت من قراره 4 فصل دیگه من بمیرم و آماده مرگم و قرار الان خودم انتخاب کردم در دوران پایان عمرم نهایت بیماری رو بکشم تا پاک بشم، تا با پاکی از این دنیا برم. و بعدش خودش به من گفت که چه گناهانی مرتکب شده. وقتی اون اشتباهات رو برام توضیح میداد تصویرشون رو میدیدم، یعنی دقیقاً اون عملی که انجام میداد رو به چشم میدیدم. خب و بعد میگفتمش خب چرا؟ گفت من اومدم پاک بشم، پس اینقدر درد میکشم در این دنیا تو پاک شده از این دنیا برم، میخوام وارد جای خوبی بشم. کسانی که مثلا ایشونو میشناسن، کسی که مکه مرتب میره اصلا امکان نداره مهمونی بره دست خالی بره و تمام وجودش خیراته، یعنی جز خوبی از این آقا چیزی شما نشنیدین. میگن از بچگی که یتیم من بوده انسان خوبی بوده تا پیری، ولی نفسش در حقیقت داشت به من اینو میگفت که من میدونم چی بودم و میدونم چه عاقبتی دارم، ولی باید پاک بشم برم. پارسال این موقع من نفس ایشونو دیدم و به من تاریخ گفتن و به این نشون بود که من زمانی که به هوش اومدم به خواهرم که عروسشونه گفتم بهش بگین و ایشون به من گفت، خواهر من، که من بهش گفتم و گفت قبول دارم. اون چیزی که الان که دارم درد و عذاب میکشم خودم خواستم، یعنی به نیت خودم بوده که دوست داشتم پاک بشم از این دنیا برم. و ایشون اینقدر کارهای خوب انجام داده بود که انگار این یه قفلی توی زندگیش بود و باعث یک جوری پاک میشد که از این دنیا بره و تنها راه حلش همین بود. من به این صورت زمانو دیده بودم، یعنی چیزی به اسم زمانو نمیدیدم که شما فکر کنید که مثلا یه عدد به من میگن. من این آقا رو میدیدم و بعد یک پشت زمینی از ایشون میدیدم مثل یک خورشیدی که بالا پایین میرفت، یک منظری که پشتش طی میشد و زمستان میشد و تابستان میشد و بهار میشد و میدونستم فصلی داره پشت سر ایشون طی میشه، مثل یک گردونی بود و 4 بار پشت سر ایشون طی شد. یعنی من 1 سال کامل یا 4 فصل پشت سر ایشون دیدم طی شد و دقیقاً 4 فصل بعدش هم فوت میکنه. خود امروز وقت به من خبرش رسید که فوت شدن ایشون. اسفند پارسال دقیقاً تاریخی که من به هوش اومدم بهش گفتم مثل چنین روزی 4 فصل دیگه فوت میکنه. الان که من بهش گفتم تو گروه‌های حال خانوادگی بین خواهران، دیدید حسین گفت دقیقاً 4 فصله که تو این تاریخ فوت میکنه؟ دیدین مثلا حالا به این همشون به این باور رسیدن که واقعیت داشته اون چیزی که من گفتم. بعد خب ما همش سوالی مختلف میپرسیم، سوالی دنیوی میپرسیدیم. میگفت نه چقدر تو مادیاتی، از اینا در بیاین بالاتر، از مادیات در بیاین، بریم تو معنویات، اینا رو بپرسین که من بهتون جواب بدم. من 3 روز وقت دارم، من 3 روز میبینم. بعد من خیلی باش کلنجا میرفتم، میخواستم ببینم داره راست میگه، داره خواب میبینه، شاید توهمه، شاید تحت چون داروی خیلی سنگینی مصرف می‌کرد. گفتم شاید تو توهمه. بهش گفتم حسی مثلا کسی می‌بینی؟ گفت آره. گفتمش مرده ها رو می‌بینی؟ گفت مرده ها، من زنده ها رو دارم می‌بینم. من اینجا کسای زنده می‌بینم که قراره بمیرن. من عمو رو دیدم اینجا، من خالم رو دیدم، خاله من چند سال پیش فوت شده. من اشخاصی رو دیدم که اصلا روزی بهشون فکر نکردم، کسایی که فوت شده بودن که اصلا روزی حسین تو خیالش نبود که اینا فوت شدن، چطور مردن و اینا. بعد بهش گفتم کیو دیدی؟ گفت شوهر خاله رو من دیدم اونجا. گفتم این شوهر خاله که زنده است هنوز؟ گفت من دارم الان اونجا میبینم. گفتمش چطور میبینیش؟ گفت که مثل یه حالتی که من حالت عدد بالا سرش ببینم یا مثل حالت تلپاتی بفهمم چند سال دیگه زنده است. متوجه شدم این 4 فصل دیگه زنده است. بهش گفتم عمو تو میخوای هنوز بمونی اینجا، من زودتر میمیرم یا تو زودتر میمیری؟ گفت نه عمو تو زنده ای، من 4 فصل دیگه اینجا. بهش گفته پس چرا دلت میخواد فوت کنی یا بمیری؟ که بهش گفته بود من قرار 4 فصل اینجا باشم تا درد دنیوی رو بکشم، من باید اینجا انقدر بیماری رو به تنم بخرم تا پاک بشم. خیلی آدم پاکی هم هست، پاکی بود.
خیلی آدم درستی بود، خیلی اهل نماز و دعا و مکه و خلاص خیرات، خیلی مسجد ساخت. 7 اسفند هم در برنامه شما حضور پیدا کردم و قبل از اینکه اصلا این اتفاقات بیفته من اعلام کردم که ایشون 4 فصل دیگه فوت میکنن. بعد حالا گفتم به خاطر شرایط برنامه بهتر تاریخ نگین شما و متاسفانه اتفاق هم افتاد. دقیقاً 4 فصل بعد از اون جریان که برای من رخ داده بود اتفاق افتاد. من یه صحنه دیدم از باز مثل تصویری از نفس ها که انگار میخواستن به من نشون بدن که نفس ها با ظاهری که انجام میدن نمیخونه. یعنی گروهی میدیدم که برای من دعا میخوندن و ادعیه میگرفتن ولی غمگین بودن و ناامید بودن از این که من برگردم و خیلی نزدیکم بودن به من و من قلباشون رو سیاه میدیدم، ناامیدی رو تو قلباشون به صورت سیاه، یعنی وجودشون رو میدیدم با اینکه داشتن دعا میخوندن ولی از وجودشون تاریک بود، یعنی ناامیدی بود. به من فهمونده شد که دعایی یا نمازی که تویش استرس باشه یا مثلا ناامیدی باشه یا باوری به اون نداشته باشیم که یقینی وجود داره که قطعا خداوند اگر به او توکل کنیم کاری رو انجام خواهد داد و با شک این کار رو بکنیم و این شک چه بسا سوزاندن کل اون عمله. اعتماد به خدا نداشتن، قطعا اعتماد به خدا. و باز این یک پرانتز بزنم، در تمام میتونم بگم یک مصیبتی که تمام بشر من توش احساس میکردم، یعنی وقتی میتونم بگم نفس ها رو به صورت موریانه مثل ریز میدیدم، وقتی اینو از پرسیدم که پس همه چجورن، انگار پس اگر این گروه به این صورتن پس همه مردم دنیا به چه صورتن؟ گفتن به من جوری فهمونده شد که همه در یک مصیبت مشترکن، همه مردم دچار بیماری شک هستن. شک بیماری شک به خودشون، شک به خدا، شک به عالم آخرت، شک به قلبشون، شک به این که میتونن نفسشون رو با واقعیت برونشون رو یکی بکنن و هیچ اتفاق نمیافته، شک به این که به خدا اعتماد کنن و یک بیماری، این که باور کنید خدا هست، این که باور کنید عالم غیب هست، این که باور کنید ادامه زندگی هست. دقیقاً این درمان بیماری شکه. دقیقاً درسته؟ ببینید من شک و یه جوری مثل یک ویروس مثل کرونا دیدین چه جوریه در تمام آدما ریشه میدیدم زده. یعنی میتونم بگم چه آدمای خوب چه آدمای بد، چه اون ور آب چه این ور آب، حالا با جزئیاتی که من دیدم که حالا تو برنامه نمیشه گفت، شک بیداد میکرد. یعنی یه چیز مشترکی بین همه بود. مصری‌ترین بیماری که به صورت گناه حالا شاید گفته بشه که شک داشتن و همه شک به خداوند داشتن. چه کسی که نماز میخون، من اینو میگم حالا انشاءالله مادر منو ببخشه، مادرم منو میدیدمش که نماز برام میخونه و رو به خدا میکرد، دعا میخوند و گریه میکرد. یه تناقضی در مادرم میدیدم، از دهنش مثل رنگین کمان، مثل گل میومد بیرون، مثل یک نور از دهنش میاد بیرون وقتی دعا میکرد و گریه میکرد، ولی از تو قلبش سیاهی میومد. ناامید تو دلش امید نداشت به دعای خودش، یعنی خنثی میکردن همدیگه رو. چه عجیب. نور، دعا مثل نور رنگین کمان. دقیقاً. ناامیدی تاریکی. یعنی دعایی که با قلب شما نخونه و شک به دنبالش باشه خنثاست انگار. و اینو من در مادر خودم دیدم که گریه میکرد، با زاری میکرد در مقابل خداوند، ولی یأس داشت، میگفت امید دارم ولی امیدش از دست داده بود که من زندگی پنجره پرنور، قلبش تاریک، پنجره تاریک. بهش هم گفتم ولی پدرم اینجور نبود. پدرم شاید از سادگیش بود، یعنی نفس پدرم رو که میدیدم همیشه به خانومم میگم
به حدی نورانی بود وجودش، چون همه چیز از اون قلبه می اومد، انگار اون سیاهی و اون زشتی ها از قلب می اومد به کل بدنم می پوشوند و کسانی که قلبشون نور می اومد بیرون کل وجودشون نورانی می کرد و من به اصطلاح به خانم می گفتم جایگاهشون بالاست، ولی جایگاه رو کسی رو به صورت نور می دیدم. یعنی پدرم رو وقتی می خواستم ببینم به حدی نورانی می دیدمش که اصلا شف میکردم. دعا که میخوند با قلبش میخوند، یعنی امیدوار بود به اینکه خدا میپذیره. دو شخص اونجا بسیار پرنور و عجیب روی من تاثیرگذار بودن. دو شخص امید وحشتناکی داشتن. یکی پدرم بود، امید وحشتناکی به زنده بودن من داشتن، یعنی که برمیگردم و دعا که میکردن با امید دعا میکردن، نه با یأس. اولین کسی که بود پدرم بود و از اون بالاتر خانمم بود. دعا که میکرد، وقتی حضرت فاطمه رو صدا میکرد من میشنیدم، از نفسش که میشنیدم. و همسرم بهار به حدی نورانی بود که صورتشو نمیدیدم و وقتی میخواستم یقین کامل دعا میکرد. وقتی میخواستم وصفش کنم بهش گفتم بهاره نمیتونم وصفت کنم، تو صادق ترین کسی بودی که تا حالا من دیدم. کاملا باور داشت و دعا میکرد. دعایی که میکرد کل وجودش امید بود و امیدش کل وجودش باور بود و یقین بود و می جنگید با اون شرایطی که من داشتم حالا توی چیز، ولی من نفسش رو که میدیدم گفتنش بهاره از بین کل کسایی که به اختیار خودم نفساشون رو میدیدم تو اینقدر نورانی که نمیتونم وصفت کنم. ولی تو هوشیاری بهش میگفتم. کسانی که برای شما دعا میکردن هرچه امیدوارانه تر دعا میکردن، بله. نورانی تر بود. و این امید و این باوری که در قلبشون بود باید با کل وجودشون باور داشته باشن. صداهایی که من اونجا میشنیدم گفتم بهتون مثل یک آوایی مرتب اونجا انگار مثل ضبط صوتی پخش میشد، یک نوایی بود، انگار یک نفر میخوند و خیلی آرامش بخش بود. و وقتی هم احساس میکردم کسی با من صحبت میکنه حس میکردم رنگ به سمت من میاد، مثل یک نمیتونم بگم رنگین کمون، ولی احساس میکردم چیزهای زیبایی مثل گل، مثل رنگ اینجوری بود. یعنی مثل یک موجی که به سمت ما می اومد به این صورت بود. من به دنبال اون کلمه محبت اینو اضافه میکنم که محبت چه جایگاهی داره. من شفا پیدا کردم نه به خاطر اعمال خودم یا کارهای خودم، به خاطر گذشته اعمال مادر خانومم. به من نشون دادن، گفتم خدمتتون، فقط اون خانم با من صحبت میکرد، گفت حسین، تو همه رو به اسم کوچیک صدا میکرد، میگفت حسین تو شفا پیدا کردی و تاریخ مرگ تغییر پیدا کرد. همون خانومی که گفتم یه بچه‌ای بغلش بود که کنار جوی نشسته بود، مثل یک پرده جلوی من ظاهر شد و مادر خانومم رو دیدم که داخل حموم نشسته و زبون بسته روی دو پا اینطور خم شده، یه سپاهی بود، یه شلنگی داشت لباس عروس رو تو این سرما با دستش میشست. حالا چی بود داستان؟ این که لباس عروس کرایه میدادن تو اون شهری که بود، شهر شوش بود، یه شهر خیلی سطح بالایی نبود، ولی لباس عروس کرایه میدادن خانم کیوان و لباسا وقتی می اومد نمیدادن خوش، اون چیزی چنین امکاناتی نبود و با دستش لباسا رو میشست، تمیز میکرد که عروس خانومی که اینو میبره رو برای مراسمش یک لباس مرتب و تمیز شسته داشته باشه. ایشون کارشون لباس عروس بود؟ بله.
کارشون این بود که لباس عروس کرایه میدادن، مزون و این چیزا رو آماده میکردن و به من نشون دادن به حرمت این، دقیقا عین کلمش، به حرمت دستای این خانم تو شفا پیدا کردی. مگه این لباس عروسا رو هدیه میدادن اجارهشو؟ نه، به این صورت بود که یک لباس عروس رو مثلا کرایه میدادن. شغلشون بود؟ شغلشون این بود. کار خیر بود؟ نه، شغلشون این بود. ولی کوچکترین محبتی که اتفاق افتاده، این که این لباس رو میشست و تحویل نفر بعدی میداد، این محبت اون دلیلی برای این شده بود که منو شفا بدن. این برای من تجلی شد که اگر شما یک کار نیک میکنید به هر دلیلی، همسایه شما رو خدا کمک میکنه، فامیل دور شما رو شفاعت میکنه، کمکش میکنه. چرا؟ یعنی ایشون در همون کاری که انجام میدادن مهرورزی داشتن و بله. با عشق و محبت و کارشون خوب انجام میدادن. توی سرما توی تشت نشسته بود و داشت با اینا رو میشست و در عوض این کار خیر او به من شفا دادن. دامادش رو شفا دادن. با ایشون مطرح کردین؟ با ایشون مطرح کردم، حتی گفتمش به این نشون که من سرامیکایی توی حمومتون میتونم رنگشو بهت بگم. گفتین؟ و گفتم بله. گفتم قهوه‌ای رنگ بله. و با قبول کرد. گفتم حتی شما یه سپاهی فلزی داشت اینجوری بودی، اینجور میشستی و این کارو میکردی و اینقدر این کارو کردی تو دستاش یه بیماری گرفت که مجبور به جراحی دستاش شده بود. از که اون زمانی رو که شما دیدین شما 4 ساله بودین نه؟ من خیلی بچه بودم. بله. مثلا خب من نمیدونم اصلا چه چیزی. شما میفرمایید 34 سالتونه و 30 سال پیش میشه. تقریبا شاید 30 سال پیش بوده. بله. حدوداً جوان بود. اصلا من خانومی که دیده بودم جوان بود، داشت این کارو میکرد. این خدا دنبال بهانه‌ای بود که منو شفا بده. واقعا همیشه هم دستمون موقعی که شنیدیم رو به آسمون بود. سر نماز خود صبح زود که از خواب بیدار می شدم، موقعی که شبا یا مخصوصا غروب هنگام اذان، ظهر هنگام اذان، الان هم عادت رو دارم، فقط و فقط دعا میکنم برای تمام ملت ایران، برای تمام مردم، مخصوصا بیمارا که میگمش خداوندا انشالله همه رو شفا بدی. بعد از بهبودی آقا حسین الحمدلله که دیگه شکر خدا حالش خوب شده بود، از خود کرج که زندگی میکردن برگشتن، یه روز اومدن پیشمون دسپول. موقعی که دیدمشون خب خیلی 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 واقعا خوشحال شدم. احساس میکردم یک هدیه بسیار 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 بزرگ الا خداوند به من داده. برام نشست صحبت کرد، گفت مامان میخوام یه چیزی براتون بگم. گفتم بفرما عزیزم، هرچی دلت میخواد. گفت که من تو موقعی که تو حالت رویا بودم چیز به چشم خودم دیدم، انگاری نشستین دارین یه چند تا لباس عروس رو آماده میکنین، بعد خیلی چیز همه رو مرتب دارین میکنین. گفتم ماما اینا برای کیان؟ گفتی برای چند تا عروسن، باید اینا رو فردا بدم به یه چند تا عروس که به امید خدا دلشون شاد بشه و ازدواج کنن با هم دیگه، چون الان بهترین شبیه که تو عمرشون دارن. منم خب گفتمش از کجا اینا خبردار شدی؟ هیچ وقت ما در این مورد با کسی حرف نزدیم. کار خیلی که تو زندگیمون انجام دادیم، هم خودم هم شوهرم، هیچ وقت از نکات ریز زندگیمون به کسی نگفتیم، چون ما پیش خودمون عقیدمون این هستش که آدم اگه کار خیلی انجام میده نباید بازگوش بکنه. گفت که کامل اینا رو دیدم و واقعا مدیون شما هستم. گفتمش عزیزم مدیون خداوندیم هممون. گفت درسته البته، اما مدیون کارهای خیلی هم که شما انجام دادی. به هم قشنگ نشون داده شد. یکی انگار به هم میگفت ببین این کارا رو انجام داره میده، اینا رو انجام داده، اینا دعا رو کرده، حالا همه اینا برگشته آقا حسین حالت خوب میشه. گفت اون موقع بود که بیشتر هم امیدوار شدم به زندگی و واقعا امید پیدا کردم که دارم خوب میشم. ببین بعضی وقتا
بعضی از حرفا مشخصه که طرف داره بابت دارو توهم میزنه، خب ولی بعضی وقتا یه نشونه هایی میده، یه حرفایی میزنه و حس عجیبیه. یعنی زمانی که داره یه صحبت هایی میکنه که حقیقت داره، انگار تو توی دلت واقعا اونو قلبا باور میکنی و واقعا بهت نشونه میده ها. یعنی یه چیزی نیست که بگی مثلا یه چیزی میگه مثل یه داستان و تو قرار اونو باور، نه اینجوری نیست. مثلا به من میگفت که بهاره به من گفتن تو به خاطر دستای مامان من شفاعت شدی. حسین میدونست که مامان من مزون عروس داره. خب زمانی که ما شروع زندگی میکردیم حسینینا هم شروع زندگی میکردن. زمانی که من مامانم مزونو داشت یا مثلا فروشگاه پوشاک و آرایش بهداشتی داشت، خواهرش و مامانش یکی از مشتریای ما بودن و دوست چندین ساله بودن، یعنی غریبه نبود. ولی اینکه چه جزئیاتی در مورد اون مزون، چه جزئیاتی در مورد زندگی شخصیمون نداشت و من چون در مورد میتونم بگم حرف 20-30 سال پیشه، اصلا مسئلهش پیش نیومده بود، چیزی نبود که بخوام بگم یه حرفیه که روزمره اتفاق میفته توی خاطرات حتی بهش بخوام بپردازم، اینجوری نبود. به خاطر همین خیلی تعجب کردم که این چیزا رو داره از کجا میگه. میگفت مامان تو نشسته و یه سپایه قدیما، یه سپایه فلزی بود، آهنی بود و شلنگو توی اون میذاشتن. خب میگفت نشسته و خودش داره لباس عروسا رو میشوره. بعد مامان من از بس این کارو میکرد چند سال پیش دستاش عصبشون مشکل پیدا کرد و جفت مچ دستش رو عمل کردن چون دیگه حس نداشتن. بهم میگفت که کاشیای توی حمام خونتون چه رنگه. حتی میگفت که اون لگنی که مامانت داره توش لباس عروس. من خیلی بچه بودم اون زمان، یعنی میتونم بگم حدود مثلا ممکنه 5-6 سالم بوده. یه خاطره های محوی ازش توی ذهنم هست ولی این که بخوام دقیق توی ذهنم باشه نه. در دستبندی علت شفای افراد کمایی، بنده در این چند دهه‌ای که این موضوع رو پیگیری کردم به 6 دستبندی رسیدم. علت شفای افرادی که در حالت احتضار هستن. از این 6 دسته چند تاشو میخوام عرض کنم. یکی به خاطر پدر و مادر. پدر و مادر یا کار خیر داشتن یا دعا کردن یا به هر علتی، به خاطر اونها هست که فرد محتضر رو شفا میدن. یکی دیگه دعای دیگران یا کار خیری که دیگران انجام دادن و ارتباطی با این تجربه گر دارن. یکی دیگه نیاکان، حتی چند نسل قبل، کسی که به رحمت خدا رفته و نزد خدا آبرومنده، به خاطر او، به خاطر خواسته او یا به حرمت او این اتفاق میفته. دستبندی های دیگری هم وجود داره که تا الان که سال 1402 هست بنده تونستم اینها رو در 6 دسته مختلف دستبندی کنم. ببینید من حالا به خاطرش هم شرایط کاریم و تحصیلیم قبلا اعتقادی به این چیزا نبوده و یعنی به خوابم هیچ اعتقادی نداشتم. گفتم تاثیراتیه که آدم تو بیداری تجربه میکنه. شما قبلا اعتقاد نداشتین به هیچ عنوان؟ به هیچ عنوان. به هیچ عنوان. عزمم راسخ بود که این وهمه. هم بخاطر که کار تجربهش بودم و بخصوص بعد از اینکه ادامه تحصیل توی ارشد تو فیزیک دادم دیگه همه چیز شد مشاهده و یقین و علم هم چیزی که باید به تکرار بشه. محسوسات و ملموسات و دقیقاً. و چیزی که جالب بود برام تو اون دورانی هم که من بیهوش میشدم و وارد اون عالم میشدم و به هوش می اومدم بعد از مثلا 10 روز 15 روز که برای من یک روز طی میشد، انگار اونجا برای من یقین میشد که به کرات اتفاق میافتاد و به من میگفتن 3 روز مهلت داری و روز دوم گفتن 2 روز مهلت داری و روز سوم گفتن تو امروز آخرین روزته و دوباره به هوش می اومدم و اونجا یقین پیدا کردم یک خواب نمیتونه به این صورت باشه که به شما عدد بدن و دقیقاً پشت سر هم باشن اتفاقات.
افرادی رو میبینیم که فکر میکنن کسی که محتضر بوده از بدن موقت فاصله گرفته و برگشته، حالا این فرد مقدسه یا بیگناهه یا اینکه توانمندی های خاصی داره، حالا میتونه فکرخوانی کنه، دورخوانی کنه، پشت دیوار رو ببینه، یا به هر حال یک اشتباهاتی، برداشت‌های اشتباهی دارن از این موضوعات. الان شما درباره خودتون بفرمایید، آیا شما همچنان ارتباطی دارید و مشاهدات و ادراکاتی دارید از عالم دیده ناشدنی؟ آیا بعد از اون قضیه دیگه گناهی مرتکب نشدید؟ کاملا معصوم و پاک و بدون لغزش هستید؟ بفرمایید. ببینید این که ما گناه میکنیم یعنی غیر ممکنه، من قطعا لغزش داشتم، ولی از یک چیز دیگه خیالم خیلی راحته و معجزه‌ای که برای من اتفاق افتاد، این معجزه‌ای که من میتونم انجامش بدم. من تو آغوش خودم، نه من، شما هم در آغوش خداییم و اینو اگر بتونیم درک کنیم با تمام وجودمون، از هیچی نمیترسیم، از هیچی نگران نمیشیم و من فکر میکنم معجزه زندگی من اینه که من خودم رو توی آغوش خداوند میبینم. ترس و نگرانی از شما دور شده؟ هیچ ناامیدی، هیچ نگرانی، هیچ ترسی از مرگ، هیچ ترسی از عاقبت، نه خودم، نه اطرافیانم، نه مرگ عزیزانم. اصلا وقتی میگن مثلا پدرت فوت کرد چه حسی داری؟ از این دنیا به دنیای میره، به راحتی چرخوندن یک گردن. اینو نه به این صورت میگم که از ته دلم ولی پر از استرسم، نگرانیم، نه، من کاملا باور دارم در آغوششم و هر اتفاقی که میخواد بیفته چون تو آغوششم. کی میتونه به من آسیب بزنه؟ خب در مورد اینکه همچنان اون تجربه خروج از بدن و ارتباط و ادراکاتی که هست دیگه آیا قطع شده، ادامه داره؟ چون بعضی این اشتباه رو مرتکب میشن. و دفعه سومی که این اتفاق برای من تو اون حالات افتاد که به من گفتن تو شفا پیدا کردی و به زندگیت ادامه بده تا اون تاریخ معین، برای بار 4 با خاطر شرایط باز احتضاری که من داشتم از جسمم جدا می شدم ولی دیگه وارد اون محیط نمی شدم و در محیط بیمارستان طی می کردم، وارد اجساد می شدم، بالا سر بیمارستان می ایستادم فقط برای 1 یا 2 بار و دیگه نتونستم و دوباره یواش یواش همه چیز این دنیا برای من واقعی تر شد و هوشیاری من کامل تر شد و متوجه شدم که بر من 45 روز در بیمارستان طی شده، در صورتی که 3 روز برای من در اون عالم طی شده بود و دیگه اون اتفاق برای من نیفتاد. نه دیگه این اتفاق نیفتاد و غبار جسم، غبار ماده دوباره حجاب شد. از درد و تلخی و درمانهای سخت شروع شد روایت شما و کلام رسید به امید، امیدواری و روشنایی. در نومیدی بسی امید است، پایان شب سیاه سفید است. ما هم در اینجا رسیدیم به صبح و باز صبح و باز سوگند به تنفس صبح. خدا رو سوگند میدیم به نفس صبح که پایان شب سیاه بشر را هر آنقدر که هست، اگر این سیاره نیمی تاریک و نیمی روشن هست و اگر ما سرگردانیم بین روشنی و تاریکی، سرانجام همه ما را خداوند به روشنایی ختم کند که ما امیدواریم به خالق امید. جناب صاحبی عزیز خیلی خوش آمدید، لطف کردید، زحمت کشیدید، سر قرار حاضر شدیم. سلام. اجازه میخوام یه قرار دیگه تنظیم کنم و اگر قبول بفرمایید سر قرار دیگه همدیگه رو ببینیم. انشالله تلاش کنیم سر قرار برسیم، قراری بسیار زیبا در همان دشتی که همه خوبان هستند، اونجا هم دیگر رو ببینیم، اونجا که همه با هم دوست هستن، همه با هم صمیمی هستن و سلاما سلاما دور هم هستن
احساس امنیت و آرامش بی حد و حصری که شما داشتین رو یک بار دیگه اونجا با هم تجربه کنیم. اگر موافق هستید با این قرار، تلاش کنیم برای رسیدن به قرار با رفتار درست، گفتار درست، با نیت‌های خوب و پاکیزه. موافق هستین آقا؟ انشالله. قرار بذاریم؟ انشالله. حتما. قرار ونیم؟ به قول خود آره همشهریای شما، قرار ونیم. شما هم تلاش بفرمایید سر این قرار زیبا با هم حاضر باشیم و بی قرار بمانیم تا وقت قرار. و در پایان سلام و نور مهربانی خداوند بر شما تابنده تر از همیشه. ملکا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی، نروم جز به همان ره که تو امراه نمایی. همه درگاه تو جویم، همه از فضل تو پویم، همه توحید تو گویم که به توحید سزایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در وهم نیایی. نبودین خلق و تو بودی، نبود خلق تو باشی، نه به جنبی نه به گردی، نه به کاهی نه فضایی. همه عزی و جلالی، همه علمی و یقینی، همه نوری و سروری، همه جودی و جزایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در وهم نیایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در وهم نیایی.